برنامه سیاسی و تحلیلی دیدگاه. شکر پروردگار، شکر پروردگار آفریدگار زیبایی ها، نکویی ها، احسان ها، خوبی ها و شکر پروردگار خوب آفر که یکایک من شما را خوب آفریده است و برابر خلق شدنمان و برابر تولد شدنمان به ما کرامت انسانی داده است و نگفته است کافر، نگفته است مسلمان، نگفته است این بت پرست، نگفته است این ملحد، گفته است ولقد کرمنا بنی آدم. من به تمام فرزندان آدم علیه السلام احترام قائل هستم. یعنی تمام انسان‌های روی زمین در نزد پروردگار کرامت انسانی دارند، یعنی حرمت انسانی دارند، نابسته از آن که با اسلام هستند، با دین هستند یا نیستند. اما گفته است که این اکرمکم عند الله اتقاکم. البته به درستی که بهترین شما، یعنی مکرمترین شما در نزد پروردگار از خدا ترسترین شماست، با تقواترین شماست، پرهیزگارترین شماست. بنابر همین هم درست است که کافر، ملحد، کرشنه پرور همه پیشگاه پروردگار یک کرامت انسانی دارند، اما مکرمترین انسان ها آنهایی هستند که پرهیزگار هستند، از حرام پرهیز میکنند، از ظلم پرهیز میکنند، از قاتلی پرهیز میکنند، از مثل سگ در افتادن ها پرهیز میکنند و خودشان را انسان میدانند. یعنی هر باری که حیوانیتشان در وجودشان میخواهد غلبه کند، بالای عقل و ذکاوتشان میخواهد غلبه کند، انسان بودنشان به یادشان میبیاید. میتوانند که انسان بودن خودشان را همیشه به یاد بیارند، فراموش نکنند. انا این انسان ها پیشگاه خداوند معتبرند، احترام خاصه دارند. برای همین هم تماشابینان عزیز، انسان های پیشگاه پروردگار معتبرند، کرامت انسانیشان بالا است که انسان بودن خود را فراموش نمی کنند. هیچگاه در یگان حالت همیشه انسان بودنشان در زینه بالا می ایستد. ما امروز در آن باره صحبت میکنیم تماشابینان عزیز که گاه انسان ها انسانیت خود را فراموش میکنند و رو به حیوانی میبیارند، مثل درنده ها، مثل وحشی ها، اهل وحوش، اهل وحشانیت به هم در میافتند و هر کی از پیش راهشان میبراید میخواهند تازه کنند، میخواهند فقط در یک این دنیا را یا که یک کشور را مثل یک جنگل می حسابند، مثل یک بیشهزار می حسابند که در آنجا از اهل وحوش باید خودشان باشند، اهل خودشان باشد و دیگران نباشند، دیگران تومه آنها باشد. به مانند حکومت امروزی تاجیکستان تمام هوش و خیال در وحشیگری است، در قاتلی است، در کشتن است، در دریدن است، به زندان انداختن است. چه خیلی که از اهل وحوش، از اهل درنده هراسیده همه حیوانهای دیگر به هر سو پریشان میشوند، گریزان میشوند، گریخته میروند و همون یک تریتوریا به خودشان، به همون درنده های بزرگ میماند، مثل همین خودشان را در
تمام منطقه تاجیکستان در جغرافی تاجیکستان احساس میکنند. یک درنده هایی که هر کی از پیش راهشان برآمد باید بدرند. فرق ندارد. در آنها چیز به مثل هم، یک حرف به مثل گپ فهمیدنی به مثل هموطن، هم ملت، همسایه، دوست، رفیق، هم زبان وجود ندارد. در اطراف آنها باید کسانی باشند که بتوانند دست پیش بر کنند، سرشان خم باشد، سر را برداشته روبرو نگاه نکنند، کردن نتوانند. باید دانشمند هم باشی، اهل سواد هم باشی، اهل خرد هم باشی. همین هنر را داشته که باشی که دست پیش بر به سوی این رزیلان، به سوی این درنده ها، به سوی این وحشی ها نگاه نکرده، سرت را خم کرده تعظیم کنی و هر چی که اینها فرمودند دست پیش بر اجرا کنی. همین دست از پیش بر پایان نفراید. حالا ببینید طوری همین یک دو هفته آخر تاجیکستان از چه ها استفاده میکند؟ به پسترین حالت، به پسترین یک کچستوی انسانی خودش رو میافتاند و آماده است به هر چی، به هر نوع آدمگری، فقط یک چیز اجرا شود شد. پیش راهش تازه باشد، هیچ کس خلل نرساند و تا چی قدر میتواند بدرد، تا چی قدر میتواند از اطرافش بیگانگان را دور کند. بیگانه که ها هستند برای رژیم امروزی تاجیکستان؟ همه 10 میلیون اهالی تاجیکستان بیگانه است. 10 میلیون اهالی تاجیکستان بیگانه است. یگان نفر آدم خودی برای امام علی رحمان در داخل ملت، در داخل وطن وجود ندارد، مگرم یک توده مخصوصی هستند که آنها هم هر لحظه میتوانند پشت پنجره زندان شوند، باقی میمانند تا زمانی که کار اجرا کن هستند. در آزادی هستند، ترسان و لرزان. امروز هستند میدونند و پگاهش نیستند، یا پشت پنجره زندانند یا سربگریز. حتی همین کمانده خودش میدونستگی شخصو هم بسیار چقدر همین نفران فیک ها حالا به ما حقارت میفرستند، تحقیر میفرستند. چند نفرش رو حاضر میدونم که پشت پنجره زندان هستند، چند نفرش رو میدونم که سربگریز هستند، با من در تماس هست. اکا ما تو رو حقارت میکردیم، محمد اقبال صدرالدین رو حقارت میکردیم، موحدین کبیر رو حقارت میکردیم، ما رو همین خیل کرده بودم، من سرسان و سرگردان گشت میکن دیگر، یگان راهش هست ما با اروپا گذاریم. 10 ها نفر این خیل شده هستند. 10 ها نفر. چقدر از سیر و اسرارهای مقامات چقدر جمع می شدند، مثل رابرت قطار کامنت می نویستند در پایان خبرهای ما، مقاله های ما، گفته های ما، پست های ما. حالا 10 ها نفرشون در گریز هستند، با یک خطا، با یک کار رو نمی کنم گفتن، یا که به کار دیر آمدن، یا که به یگان کار خنوگ نظری کردن، دفع شدگی هستند. بعضیش پشت پنجره زندان شدگی است. حالا هم احوالشان همین است. حالا هم ایده از آنها فکر میکنند که در کمانده همین رژیم هستند و در کمانده جنابشون هستند، در کمانده پیشوایشون هستند و آینده دارند. تماشابینان عزیز، حالا به موضوع وارد نشده یک چیز رو من خاطر رسان میکنم. به همین فیک ها، به همین کمانده و به همین فابریکه جوابی
که با افتخار در اونجا همون پشت کامپیوتر یک کامپیوتر میتیان دوالین برازش سگ برون همین خیل کله خم پیتر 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 به این کامنت نویس بابای کامنت نویس میگره. به شما میگویم که کلان از شما ها بودند امید داشتند که همین پیشوا از آن خودش میکند، بغیر از اهل اولاد خودش هیچ کس را نشناخت. اگر شما قدر می داشتید ای نفرانی که دانشجو هستید، در دانشگاه ها میخونید یا که دانشگاه را ختم کردگی هستید، نه جای کار گفتید که شما را گفتن همین فابریکه به کار هست، فرم به کار هست، به فرم یا که گاو گوساله در کار بیایید. بدونید اگر شما قدر قیمت می داشتید یا هر یک نفری دانشجوی کشور، دانشمند کشور قدر می داشت، بر رستم جای در مجلس ملی نبود. رستم گنرال نمیشد. قانون تاجیکستان برای رستم دیگر نمیشد. شما ای مردم قدر می داشتید، قیمت می داشتید، قانون تاجیکستان برای رستم دیگر نمیشد و رستم تا مجلس ملی رفته نمی رسید، چون که امام علی رحمان ملت را قدر میکرد، میگفت که هوی گوساله خان گفتم نخواندی، مسکو فرستوندم نرکمنی کرده گشتی، اینجا آمدی دانشگاه ملی را نخوندی. بچه یک عذاب معلم ها استادا من حرمت کرد، احترام کرد، جناب عالی گفته دیپلم داد. خیر همین قدر خوب، لیکن جای شخصانی با سواد و با مهارت نگیر، اینجا جایتون نه. او گوساله یک طرف بیست، مردمی با استعداد بیاید کار کند. اگر ملت قدر می داشت این کار رو میکرد. آزاده رو میگفت که رو به شوهرت خدمت کن، او بیچاره تو رو نمیبیند، زن بازی کرده گشت است، او این بازی کرده گشت است، یکی در وین زن دارد، یکی در ترکیه زن دارد، یکی در اینجا زن دارد، نه از بیزار شدیم، از کار خالیش کردیم، انا کن با کجا میرفته که باشه. تو همین شوهرت نگاه کن، داشتم همین قدر کردم، آمریکا فرستادم، اینجا فرستادم، اونجا فرستادم، مسکو فرستادم، یگان سواد درست نگرفتی، اخلا گپ زدن یاد نگرفتی که اینت هم گنگ، اینت هم گنگ. از پی زندگی شو، جای مردم نگیر میگفت. نه این فقط همین خودش چند داماد بی سواد کورسوادش، داماد های میگفت که داماد ها یک کلخوز گیر مالش اشکما سر تنت پوشیده سرپناه داری، مردم خلال نرسون، مردم پیش رفتنش در کار. حال ملت قدر می داشت، این میگفت که من اکنون تمام ریسورسم تمام شد، اشکم آویزان شد، 150 کیلو به نزدیک شدم. حالا همین ملت یک کمی آرام ایستاده است، در همین یک حالا ضدیت ها سخت نشده است، در همین آرامی همین ملت قدر کردن هایش و آرام بودن هایش رو غنیمت دانسته به یک شخص باسواد، ارزنده، سیاستمدار باید جای رو خالی کنم و دمی پیری زنم، غیلک زنم، اینجا سرای کردم، اونجا سرای کردم، ورزاب سرای کردم، یک روز درینش، یک روز دروایش، در یک روز درونش غیلک زده گردم میکنم. وقتی آماده است که پیش از اون که پیش لگت شوم، جای رو به شخصان ارزنده خالی کنم. اگر این برای این جناب، برای این پیشوایتان ملت ارزش می داشت، این کار رو میکرد. نه اینش رو میکند، نه اونش رو، نه اونش رو. حتی دادرای عزیز ما، دادرای زنش تو چه اندازه غصبی حاکمیت کردگی هستند. مثلا وقتی که تو خسر بچه هایت در سر قدرت هستند، کودکان در سر قدرت هستند، دختران در سر قدرت هستند، بچه عد رئیس مجلس شده، این غصب حاکمیت هست، هیچ چی نیست دیگر. غصب حاکمیت طبق سرقانون جمهوری تاجیکستان معنی است. انا همین خیانت هست. باز از این خیانت دیگر چی می شود؟ وقتی که به تو منصب دادن، تو رو پرزیدنت گفت کردن، یا که خیر تو انتخاب نشده، لیکن وقتی که گفته شده خیر انتخاب شدم، تو اگر با انتخاب مردم قدر میگذاشتی، این خیلی غصب حاکمیت نمیکردی. حالا ببینید
این رو ما چنان بدمست کرده ایم که این اویله رو تو درجه بدمستی آورده رسانیدیم که الکی خودش رو حقدار به این میدوند که هر کی از پیش پایش برآمد او رو باید سرکوب کند، بکشد، پشت پنجره زندان کند، تا این درجه که دو به درست انسان هایی که یک کم خودشون رو میشناسند، یک کم سیاستمدار هستند، اهل سواد هستند، اهل فرهنگ هستند، چیکار کرده هستند؟ تاجیکستان رو ترک گفته هستند، به همین میدان رو خالی کرده داده هستند. و ما با این شخصان قطاری هم وقت دیدیم که یک تجارت قطاری داشتیم، نمیموند تجارت کنی. کم در فعالیت سیاسی داشتیم، نمیموند فعالیت سیاسی کنی، نمیموند یک حرفت رو بگویی. با یک حرفت 10 خوجین وجود دارد. اول پلیس دعوت میکند، بعد امنیت دعوت میکند، بعد وی شستوی عدل دعوت میکند، بعد وی پروکراتور دعوت میکند. ها به شما سیاست جناب عالی معقول نیست می؟ سیاست جناب عالی چی سیاست دارد جناب عالی؟ همین جناب چی سیاست داشته میتوند بغیر از اینکه کفیل قانون باشد؟ سیاستش یعنی کفالت قانونی داشتگی باشد. رئیس جمهور یک وظیفه دارد، یک وظیفه، کفیل قانون، یعنی کفیل اجرای قانون. تمام سیاستش به اجرای قانون باید وابسته باشد. برنامه هایش که میگوید اجرا میکنم باید به قانون مطابقت کند و در فعل و رفتارش باید دیده شود که او قانون را رعایت کرده ایستاده است، قانون را اجرا کرده ایستاده است. یگان کس گفته میتواند که حاضر جناب امام علی رحمان قانون اجرا میکند یا قانون پایمال میکند؟ من میگم نفس کشیدگیش قانون پایمال میکند. دلیل لازم است هر یک نفس کشیدگیش رو پیگیری کنید. یک دفتر گیرید، هر یک نفس کشیدگیش رو پیگیری کنید. هر یک نفس کشیدگیش جنایت است. اگر جنایت های امام علی رحمان بر روی خط گرفته شوند، مثل بعضی کشورهایی که 700 سال و 800 سال زندان معین میکنن، به 700 سال و 800 سال هم خلاص نمیشه. اما حکومت رو غصب کرده است، بی جزایی، جزا وجود ندارد. صلح چی شد صلح؟ حالا از فرصت های مناسب استفاده برده این بیننگی، بی آبرویی رو بینید که مثلا امروز روسیه ضعیفیش الکی آشکار شده ایستاده است. ضعیفیش تا حدی آشکار شده ایستاده است که 7 سال باز فرض کردیم حزب نهضت اسلامی تاجیکستان رو روسیه تروریستی نخوند، تروریستی نشناخت. امروز در برابر یک اوکراین بزانو زده است. سحر خواندم 75,000 لشکرش مرد است، خیر شده است. حالا درباره چیش گپ نمیزنیم، درباره تکنیکش گپ نمیزنیم. 75,000 لشکرش مرده است. حالا پوتین بر این آدم پیش امام علی رحمان رفته است، چند چیز خواهش میکند. در حالا چند خواهشی پوتین رو شاید امام علی رحمان اجرا کرده باشد. در عوض چی؟ مثلا گریم جای امام علی رحمان دیگه کس میبود میگوید که من این خواهش تو رو اجرا میکنم، این 75% سهمی روغون، سهمی سنگتوده یک از اونی تاجیکستان میشود 100% اجرا میکنم. مایلش من اجرا میکنم. انوی تلسکوپی اکنو بود چی بود از اونی تاجیکستان میشود اجرا میکنم. مایلش من اجرا میکنم. در روسیه در 2 ولایت کلانترینش یا 4 ولایت از 80 سوبیکتش در 4-5 ولایت کلانترینش به تاجیکستان اجازه میده که به خودشون شهرک بسازن.
مایلش من همکاری میکنم با تو در همین روزهای سختت. تمامی تاجیکان مهاجرانی که در روسیه هستند و روسیه با آنها مشکلی ها ایجاد کرده است، همه مشکلی ها رو برطرف میکنی، قید بودی باش را آسان میکنی و این گونه پیشنهاد ها میآورد. این احمق یک طلب داشته است، یک طلب کرده است: حزب نهضت اسلامی تاجیکستان رو تروریستی اعتراف میکنی. من طلب اعتراف کرد، چی شد؟ چی فایده آوردی؟ حالا اعتراف نکرده است، حالا گپ رسانه‌ای رفته شده است. بو احتمال اعتراف میکنه چون که حالتش بزیب است، چون که چند کارش تو اجرا کرده نه در کار، چند مخینتش به دست تو اجرا شده نش در کار. حالا امروز روزی سخت است، حتما اجرا میکنه. لیکن چی شد؟ چی فایده گرفت ملت دولت؟ چی فایده گرفت از این؟ حالا فعالیت حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در روسیه کی نیست و تروریستی اعتراف کردنش هم هیچ به حزب نهضت اسلامی تاجیکستان ضرر نمیرساند. برعکس تا این حد پست رفتن روسیه هم آشکار می شود، تا این حد پست رفتن رژیم تاجیکستان هم آشکار می شود. همگان میدونن که این دو کشور و عموما پوتین روسیه و شریکانش در چه ها یک حالتی بیزیب هستند، تا این حد به پستی رفته ایستادند. حالا ببینید روسیه که به خاطر پهپادها یا هواپیماهای بی‌سرنشین جنگی تا به ایران رفته دقت شد، این نشانگری آن است که هیچ چیز نمانده است در روسیه. خودی حالا درباره ایران هم گپ رفت. همین وقتش آمده است که دیگه این دیپلماتیه فلان کشور گپ نزن، فلان کشور گپ زنیم قهرش میکند، این کشور گپ زنیم قهرش میکند، همین دفش کردن در کار همین خیلی گپایه. همین ایران از بعد همین چی میگوید سازشنامه استقرار سور هزارها غرامی از دست همین ایران آمد. یک بار سوی تاجیکستان نگفت که هوی من کفیل صلح تاجیکان بودم، تو چیکار کرده ایستادی؟ اگر همین ایران خودش را احترام میکرد، اقلا به تاجیکستان فشار می آورد، اقلا همین جلال الدین محمود پشت پنجره زندان نمی رفت، اقلا هیچ نه سعید عمر حسینی پشت پنجره زندان نمی رفت. چون که همین جلال الدین محمود بر این آدم من خودم میشناسم، چندین بار همصحبت شده هستم. وقتی که ایران میگفت از زبانش شکر میبرید. اینقدر به اهل سیاست ایران حرمت و احترام قائل بود. چی شد؟ دویم مراتبه پشت پنجره زندان رفت. دویم مراتبه یک بار سر دادن، دیدن که باز نمی شود، باز گرفتن بردن محکمش کردن. میفهمید؟ یک بار همه گپ را تو طرف تاجیکستان گفت. اینها خودشان را بزرگ دانسته، اقلا یک بار نگفتن که اوی هم زبانان، اوی هم دینان، اوی هم فرهنگان این کاری کردگی استان نه به یگان آدمگری، نه به یگان فرهنگ، نه به یگان آداب، نه به یگان اخلاق راست نمی بیاید. نگفتن یگان بار. این چی گپ است؟ حالا خودی رهبر پیمان ملی تاجیکستان محیدین کبیری هم در توییترشان گفتن که ایران به
همون میسی خودش همچون کفیل سلک تاجیکان خیانت کرده است. در یک کلیتی بلکاده اقتصادی بودنش کوشش میکند به تمام همون بر قدرت ها سر به سر شود. ایران همین ایران سر به سر شود، با آنها زبان یابد، برجامه برقرار کند، شرطنامه برجامه خودش رو از بلکاده برارد. در همین پیشت همین یک کشور خورد، هم زبانت، هم دینت، هم فرهنگت ایستاده است. تو همین رو در پهلویت گرفتن نمیتونی. نه به حکومت هستی، نه به مخالفانش هستی، به هیچ کس نیستی. من میگم چرا این ایران جانش دایم در عذاب و در عذاب؟ اینها نه شریک دارن، نه دوست دارن، نه رفیق دارن. فقط دوست و رفیقشون فقط منفیتشون است. منفیتی با ملت باشد هم مالی، منفیتی همین آخوندها تمام. چنان اینها هم حالا شاید استاد همین امامعلی رحمان همین آخوندهای ایران همین در سر اهل سیاستی ایران باشد. اگر استادش نمی بودن در همین ظالمی یک بار نه یک بار میگفتن که بس کن، ارکگی بس، خودت را جمع کرده گیر. نه، روسیه کفیل صلح تاجیکان امروز میبینید میگه که حزب نهضت اسلامی تاجیکستان باید تروریستی اعتراف کنه. برای تروریستی اعتراف شدنش چی دلیل دارین؟ مثلا در روسیه حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در دوام 30 سال چیکار کرده است برای روسیه؟ کدام اعضای حزب نهضت اسلامی تاجیکستان را روسیه میدوند که به یک نامعقولی دست داده است؟ همین خیلی هست؟ نیست. چی دلیل ها موجود است؟ بجز این که همین حرفای سیاسی هستند. بجز اینه که این همین گفته های مبادلوی هستند، داد و گریفت هستند. بجز همین چی بوده میتونه؟ بجز اینه که کله امامعلی رحمانی تنتک را گرنگ کردند با همین یک چیز چقدر او را به خیانت به وطن وادار کردن. حالا به چندین خیانت های احتمال زیاد وجود دارد که امامعلی رحمان در عوض حزب نهضت اسلامی تاجیکستان را تروریست شناختن پوتین یا که روسیه به چندین خیانت ها به تاجیکستان راضی شده است امامعلی رحمان. اگر نه حالا دستاوردهای مهمی امامعلی رحمان نه تروریست شناختن حزب نهضت اسلامی تاجیکستان، بلکه این می بود که به مهاجران آسانی های پیش آمده است. قیدی بودی باشی مهاجران آسان شده است. در تاجیکستان مثلا چند انشاءات های مهمی که در دست روسیه است به دست تاجیکستان گذشته است. روسیه از فایده آنها به خاطر اینکه تاجیکستان همچون یک شریک استراتژیکی امروز در وزدین ترین حالتش در پهلویش ایستاده است، از بحر چندین همین خیل فایده هایش به خاطر دوستش گذشته است. اینها رو میشنیدیم. نه، این نیست. احمق بین، تنتک بین، تا کجا این انسان پست است، تا کجا امامعلی رحمان در حالت پستگری است. به کی باور کرده ایم رهبریت کشور رو؟ به انمی وطن فروش.
امروز میخواد کسانی که بر ضدش گپ زده ایستاده‌اند، عدالت طلب کرده ایستاده‌اند، پیشرفت و ترقیات طلب کرده ایستاده‌اند، میخواد پیش روش رو تازه کنند. اوی توش بیره رو خام شمرده ای. در روسیه که حزب نهضت اسلامی تاجیکستان فعالیت ندارد، در کشورهای اتحادی دولت‌های مستقل حزب نهضت اسلامی تاجیکستان فعالیت ندارد، چیکار میکنه اونجا؟ تروریست ها آخر 4-5 سال پیش اگر به این کار دست میافتی خیلی موفق میشدی که چند کارها رو اجرا کنی، به سامان رسانی. حالا دکر دو چور است، کردنت با نکردنت برابر است. و بجای این چند خول سیاسی میگرفتی. حاضر همین پوتین مرده ایستاده است، لنگیده ایستاده است، به همین توی امام علی رحمان به توی کردن محتاج است. و در همین حالت به ملت یک فایده بیار، به ملت یک فایده بیار. در همین حالت بگیر همین سنگ توده یک زدگیر 75% 75% مینوس یک سهمیه از آن روسیه است. میگو که من چند پیشنهاد رو اجرا میکنم، مایلش دیگر روسیه از اینجا میرود در عوضش. چرا نمیشود؟ امروز هر یک حرف تو پول میایستد، دالیا دارد. هر یک حرف تو از همین فرصت استفاده بر، همه استفاده برده ایستاده است. قرقیزستان استفاده برده ایستاده است، ازبکستان استفاده برده ایستاده است. چرا تو استفاده نمیبری؟ ازبکستان حتی از همین افغان ها، از همین طالبان استفاده برده ایستاده است. تو باشی حیاهو داری. همین در شب خوابت هم فقط با نهضتی ها خو میری، میخیزه که در بالای نهضتی خو رفته است. همین خیل در همین حالت هستی نه؟ شبم نهضت، روزم نهضت. فکر میکنم همین صورتی محیدین کبیری و علیم شیرزمان از پیش نظرت دور نمیشه. یگان گرم از پیش نظرت دور نمیشه. در خواب شبت هم یکی میبینی که امام علی رحمان در پیش هیکل اسماعیل سامانی 10,000 نفر را جمع کرده است. همه خیلی دور داد گفته میخیزی. اوی وزیر دفاع، اوی وزیر امنیت، در کجای شما امام که محیدین کبیری پیش هیکل سامانی اومده گپ زده ایستاده است؟ در کجای شما علیم شیرزمان اومده است؟ به کدام سمریات اومد؟ به کدام هواپیما؟ به کدام رئیس اومد؟ شما بخبرین. میخیزی که خوبی. هر روز همین طور است. اگر همین طور تا این درجه دیوانه نشدگی باشی، اگر آخر بجای یک منفعت ملی رو فکر میکردی، تا این حالت دیوانه نشدگی باشی، اگر در همین اطراف تو یک 2-3 نفر خودش رو احترام میکردگی باشد، نوبسته از اون که تو او رو جنگ میکنی، او رو از کار خالیش میکنی، به زندانش میاندازی، به خاطر آینده ملت میگفت که های جناب کودن این کارت نادرست است، حاضر فرصت است، حاضر تو جنگ رو با نهضت مانو، این کشمکش های سیاسی با نهضت رو مانو، از همین بزانو شیشتن پوتین استفاده کن. امروز پوتین هست یا نیست؟ از همین استفاده کن. حالا به همین تو نیاز پیدا کرده است. نه همه کار را اجرا میکنم. همین مسئله نهضت یک دیده برآمدن در کار 7 سال باز من میگم هیچ کس گوش نمیکند. در کدام نشست های بین المللی نرود، اگر امام علی رحمان میگوید من چندین مراتبه گفتم هیچ کس گوش نکرد، ما را با گله میکند. حاضر گله کردگیش همین است که خیر فلان کار را اجرا کردن، در کار گفته پوتین آمد.
به تاجیکستان. بعد از وای با چند کشافچی هایش آمدن. بعد از وای من پروکورور گنرالیش آمد. مسئله یکته، همه کار صد می شود اجرا می شود، فقط همین مسئله حزب نهضت اسلامی تاجیکستان رو دیدن نکن. وای حزب نهضت اسلامی تاجیکستان الکی او حزب نهضت اسلامی تاجیکستانی 7 سال پیشنگینی حزب نهضت اسلامی تاجیکستان 7 سال پیش زیر سیاست تو کار میکرد، سیاست های تو را به این نوبت میگرفت، در داخل کشور بودنش را به این نوبت میگرفت، به سر مردم یگان بلا نآمدنش را به حساب میگرفت. چند چیزهایی که به فایده تو بود. حاضر از تگ قنات تو برآمده است، بیرون برآمده است و عادیترین نفرانش در سطح جامعه بین المللی از خود درک دادند، خود را شناسانیدند، تو را شناسانیدند که کی هستی. 7 سال پیش وقتی که سالهای 2015 2016 وقتی که درباره تو گپ میرفت، یگان کشورها باور نمیکردند که تو اینقدر ظالم هستی، اینقدر خلخور هستی، اینقدر بد هستی، اینقدر وحشی هستی. حالا لازم نیست در یگان جا درباره تو گپ زدن. من همه سازمان های بین المللی رو اظهارات هایشان رو خونده ایستادیم. من امروز سازمان گزارشگران بدون مرز رو اظهاراتش رو خوندیم درباره روزنامه‌نگاران که گفتن تو دروغ میگویی، کماندت دروغ میگویند، آنها گناهکار نیستند. از این پیش SPG کمیته دفاعی حقوق ژورنالیستان گپ زدگی بود. 6 سال باز چنده 4 سال باز تو رو سازمان ملل متحد میگوید که او 11 نفر شخصانی که از اهل ریاست حزب نهضت اسلامی تاجیکستان هستند تو زندان کردگی هستی، باید آنها را آزاد کنی. کسانی که در بازداشت آنها دست دارند باید جزا بدهی و به آنها باید جبران معنوی پرداخت کرده شود. همین را سازمان ملل متحد گفت، با نفوذترین سازمان جهانی. تو را میشناسد دیگه، تو را شناخته است، پرونده ها را بررسی کرده است. در کروپسیه، در جای نمایان، در کشورهای فساد زده شناختگی است تمام دنیا، ولی یگان سفارت هایت، نمایندگی های دیپلماتیت زورش رسیده است که کشورهای جهان را باور کند که تو اینقدر بدبخت، اینقدر ظالم، اینقدر وحشی نیستی. نتوانستند نمایندگی های دیپلماتیت. برای چی نتوانستند؟ برای آن که تو فهم گرنگ ان همین حزب نهضت اسلامی تاجیکستان یا پیمان ملی تاجیکستان مهارت دیپلماتیشان از همون چیزهای تو بلندتر است، از همین دیپلمات های تو، سفیرهای تو بلندتر است. اگر اونها خوب کار بکردن این احوال نمیشد، تا اینقدر تو وحشی شناخته نمیشدی در روی زمین. برای چی تو وحشی شناخته شدی؟ برای اینکه کار نمیکنن، اینها کارناشایم هستند، کماندت کارناشایم است. در برابر یک نهضت که میگوی اینها هیچ کس نیستند، اینها هیچ کار کرده نمیتوانند، اینها یک 4-5 نفر همیشه، اینها نفرانی هستند که بهتر از همین دیپلمات های تو که در هر یک کشور 40 نفر و 50 نفر میلیون ها دلار تو رو خورده خوا میرن، از اونها خوبتر کار کردند که وحشیگری های تو رو افشا کردند، کشورها را متقاعد کردند که واقعا تو وحشی و به آنها پناهنده سیاسی داده است، باور کرده است. تو سازمان ملل متحد که تو در آنجا نماینده داری،
حزب نهضت ندارد. با وجود این پرونده های تو را گسیل کرده است و کمیسری عالی حقوق بشری سازمان ملل متحد متقاعد شده است که واقعا تو وحشی، باید کسانی که زندان کردگی هستی آزاد کنی. همتون نیست؟ همین خیلی است. انا از این میبرد که هم در سیاست خارجیت هم در سیاست داخلیت تمام شدگی تو کپوت ول میکنی. در این کشمکش های سیاسی تو نال نظر ناگرانه طرفی ما رفتار میکنی. نظر ناگرانه خیر مکسیموم کردی با همین کارهای کردگید، همین احمقیات میبری برده زندان میکنی. فکر میکنی که تمام عذاب همین زندان کردم تمام. هوی چند نفر زندان کردی، از پیش چقدر سیاسی ها برآمدن. عمرعلی قوتفه کشتی قتل کردی. همین مبارزه یک زنش امروز حرفای یک زنش میگفتگی عقل و فراست همون یک زنی عمرعلی قوت شاید در تمام دیپلمات ها در تمام کماندات نباشد. وفاداری به شوهر شاید در عزیزمان مثل زنی عمرعلی قوت نباشد. به همین مورد شوهر میکند. دل خواه حکومت دارو همین ترمه شدید، قوه شدید، محکم شدید، همین دل خواهد زنه شوهر میکند. میبرود اوه خیر ممکن است درست است، لیکن دانید ده من چی گفته ایستادم. یگان تت اویلت همسرت به ناخون پای همسری عمرعلی قوت برابر نمی شود. همسرداری و سیاست مداری رو یاد گیرید. شما امروز حتی با مرده در قبر خور رفته است در استانبول عمرعلی قوتوف، همه مردهش به همه تو مبارزه برده ایستاده است، موافق است. مردهش سعید عمر حسینی، زبیدالله رازق که حاضر 80 ساله به اتاق جریموی به شیزا برده اید، عبدالقهار دولت، محمد علی حیید، سعدالدین رستم، محمد علی فیض محمد، حکمت الله سیف الله زاده، زید سعید، بزرگ مهر یاروف، همه اینها در داخل زندان هستند. سر و صدایشان شما را گرنگ کردگی است. سر و صدای آنها شما را به کوزچه شیناندگی است. نه کنی بینی چی یک بار نه گویه چی میتوانید یا نه؟ نمیتوانید. در زندان ایستاده گفتیم ما اشتی ها جرستی همه تا برآوردگی است. در زندان ایستاده است، سر و صدایش در بیرون همه توی اداره کرده ایستاده است. برای همین علامت میکند میری پیری 80 ساله رو به شیزو میپرتایی. اوی نمیشود. او پیری 80 ساله اگر جان غنیمت میگفت همون زمان توبه میکرد، تضرع میکرد و رفته در خونش تسبیح رو گرداده میشیش. جناب عالی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان گفته. رئیس حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در شهر نورکی بود، بابای قربان منانوف برآمد زنگ گفت که آشکارا من به جناب عالی گفتن زبانم نمیرد. در زندان کشتیش، در زندان شهید شد، به تو تن نداد. یک موسفید 80 ساله در زندان کشتیش، لیکن تن نداد به حکومت تو، به رژیم تو. شوخی داری؟ خیر تن کن. وقتی تن دادنت اومده است، پیش از اون که پیش لگت شوی، نه حزب نهضت اسلامی تاجیکستان، نه پیمان ملی تاجیکستان، نه قناتهایش با اون طرفتر رویم، نه دو جان تاولاش، یگانتش به تو گرانت نمیتید که همون تقدیر قدافی بالای سرت نمی بیاد. یگانتش به تو گرانت داده نمیتوند. تو اینها از اینجا میروند، ملت کاری تو رو حل میکنند.
اینها حالا بسم الله گفته سر لباسشون رو نپوشیده بلیت نخریده کار تو رو ملت حل میکنن. حالا اینها مصالحت آمیز تا همین حالت هم اظهاراتی چرا خواندم من اظهاراتی رهبری حزب نهضت اسلامی تاجیکستان، رهبری پیمان ملی تاجیکستان آقای موحیدین کبیری رو خواندم، حال هم مصالحت آمیز گفته گشت است با تو. لیکن تو موحیدین کبیری گالستوکش رو درست میکند که ملت کاری تو رو میپذاند. برای همین حالا همین موحیدین کبیری به تو غنیمت است، حالا همین علیم شیرزمان به تو غنیمت است. همین چند اپوزیسیون خیلی به انصافانی نو به همین تو خیلی انصاف کرده ایستادن. خیر ما هم کودک نیستیم، میدونیم چقدر در حالت دولینی هستند. زدم مایدشه براریم گفته ما هم کودک نیستیم. یوتیوب رو کشید بعد زنگ زنید. یوتیوب رو کشید. نفری که از واتساپ زنگ زدید یوتیوبتون رو خواهش میکنم خاموش کنید بعد گپ زنید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. شما هم که گپ زیسی رنگ یک افسانه گپ زیسی ایزو نمیکشی. گپ زنید. کدومش افسانه بود؟ بیاید دقیق گپ زنید. کدومش افسانه بود؟ یک کش رو گپ زنید. موحیدین کبیری که گاز ساز نکرده شما میگریزید فلان میسمدون. شما بر وقت در اروپا ریده گشتید که ترسیدید جرستونه بروادگی می جرستونه. بسیار خوب. نمیدید؟ چیکار کرده جرستمونه برآوردید؟ شما چیکار کردید که جرستمون برآمد؟ شما را لیتساتون و تمام ملت نشان دادیم که حزب نهضت حزب تروریستی است. امروز حتی یکی از دولت‌هایی که کفیل صلح بود شما را تروریست اعلام کرده. حاضر من فکر میکنم همین شما در گپزنیتون مینیمم 250 کیلو هستید. بازار نفس همه این چیزا کجا میخرید شما؟ یک روز یک 50 کیلو خوراک میخرید؟ کنجوره میخرید؟ شلوخه میخرید؟ چی میخرید؟ نه شما با خوردن من چیکار دارید؟ خیر گپ در همینجا گپ در خوردن است. شما با شرافت انسانی گوش کنید. شما با کرامت و شرافت انسانی چیکار دارید؟ من فکر میکنم برادر عزیز نگاه کنید. فرقش حق بوزبالا میگه، خراب میگه، یهودی میگه، نصرانی میگه، مسلمان میگه، زردشتی میگه. شما فقط حق اعتراف کنید. شما میدونید امروز در تمام رسانه ها آشکار شده است که حزب نهضت در روسیه من همچون حزب تروریستی اعلان میکنم. یک تروریستی حزب نهضت گپ زنید یک تشه. خیلی بگذار ما دروغ میگیم. روسیه هم دروغ میگه که کفیل صلح بود. بله امروز نگاه کنید وقتی که من گپ زدم خواهش میکنم که گپ رو با دقت گوش کنید بعد ادامه دهیم. من به شما گفتم که برادر عزیز در همه برآمد روسیه 7 سال باز اگر حزب نهضت اسلامی تاجیکستان تروریست میبود تروریست اعتراف میکرد. چند بار امام علی رحمان گله کرد گوش نکرد به یک پول نگرفت گپش رو برای اینکه این گپا نادرست بود. امروز روسیه به زانو زده است در برابر همین اوکراین. هیچ علاجش نه خودش رفت نشد، چند وزیرش فرستاد نشد، حالا دادستانی کلاش فرستاد بند نشد. در برابر همین من گفتم امام علی رحمان چند مشکلی های مهاجران را میتوانست حل کند، چند مشکلی های داخلی کشور را میتوانست حل کند. در همین حالتی نیازمندی روسیه به نفر مثل امام علی رحمان. یعنی که شما اعتراف دارید که امروز
الحمدلله که انا قدرت محترم پیشوای ملت از قدرت پوتین هم بالا رفت. درست؟ نه شما نگاه کنید، نگاه کنید برادر عزیز، شما نگاه کنید همین برای اون که شب همین گرد اطراف ما دوز زد میگوی یک سگ را صد داده میمونی. برای پوتین امام علی رحمان مثل یک سگی شبگرد است. همین قدر یعنی حرمتی یعنی سگ را در اطرافت سر داده مونی که شما حاضر گفتید که گوش کنید، شما گفتید که 7 سال امام علی رحمان محترم پرزیدنت پوتین ازوره کرد، روسیه قبول نکرد. روسیه پیش تاجیکستان بزانو زد، وزیرش روی کرد، کبیرش روی کرد، خودش رفت، امروز دوستان کلش رفت. یعنی شما اعتراف داره که محترم پیشوای ملت از پوتین دم بله درست است، درست است. یعنی بس به یک سگی وفادار امروز روسیه به یک نه به چند سگی وفادار امروز روسیه نیاز دارد. درست است، من این گپ رو گفتم. بله امروز انا خداوند محترم پیشوای ملت شما میخواسته که بزانو بزنونینش، اما محترم برادر عزیز، پیشوای ملت الله برادر عزیز به فکرم شما همین کی هستید؟ از صداتون معلوم است یک کم تا شناخته شدم. آیت الله نیستید؟ حضرت ایشون من ایشون نیستم، من یک آدم عادی هستم. یگان اهل اولادم ایشون نبود. شما ایشون نیستید؟ نه من ایشون نیستم برادر. هم در ولایت سوق به فکرم ایشون نمیو، به ایشون همش در همین شما است. همه ایشون هم گفتگی تقسیم کردگی. گوش کنید آقا شوکت. بله آقا شوکت خیلی امروز اینا اعتراف کرده که روسیه را تاجیکستان بزانو زنان. نه برادر عزیز، روسیه رو گوش کن برادر عزیز. روسیه رو تاجیکستان نه، روسیه رو اوکراین بزانو شنونده است. اوکراین و امروز روسیه چنون بیچاره شده است که به یک کاودن مثل امام علی رحمان نیاز پیدا کرده است. نگاه کنید روسیه با اوکراین سر به سر است، با تاجیکستان نه. و امروز اوکراین با شریکانش روسیه را چنان بزانو شنونده است که در تنهایی، در حالت تنهایی به کاودن مثل امام علی رحمان نیاز پیدا کرده است. بسیار خوب نگاه کنید، این نیاز روسیه را باید تاجیکستان استفاده کند، از فرصت استفاده کند. این کاودن ما، این گرنگ ما، این بفهم ما فقط همین چیزه. فقط چی رو در نظر دارد؟ همون نفرانی رو که از پیش روش تازه کند که به دنبه کلی شده اش به کرسی خلل دارند که او کلی رو میکنند. اوی برادر عزیز بیایید. آقا براش معین کنم. روسیه برادر استراتژی ما است و هیچ وقت روسیه برادر استراتژی می بود. روسیه در جهان یگان شریک استراتژی ندارد، حتی خودشون گفتگی است که روسیه روسیه شریکش منفیتش است. حالا ببینید برادر عزیز، روسیه تا امروز تاجیکستان یاردم داده است و در حالت وزنینی روسیه محترم پیشوای ملت ما و حکومت ما مثل حزب نهضت منافق نیست که در این حالت استفاده برد. شما گفتید که شما اعضای حزب، شما گفتید که باید تاجیکستان استفاده برد. من مطمئنم که غالبیت در دست روسیه، اوکراین قدی همون شریکاش مغلوب میشود. من مطمئنم. فهمیده؟ الان که باز میگم که شما خودتون اعتراف کرده که امروز تاجیکستان از روسیه هم قدرش الله بالا برداشت. پس شما کی امروز گم میزنی؟ کی بسش کنی برای همون قوای همون اروپایی ها برای بگرده دیگه؟ زندگی تنج داره، چی در کنه برای شما؟ بسیار خوب، تمام کردید؟ بله. سلامت باشید. منصور بفرمایید. سلام و احترامات برادر شوکت.
و علیکم السلام و رحمت الله. امیدوارم که خوب هستید. زنده باشید. من شما میخواستم صحبت کنم. ما اصلا لایق نمیدونم من با این انسان صحبت کنم. من میشناسم این آدم، اینم بسیار خوب. برای همین هم دیدم که دیگه حجت ندارد، من هم گفتم که گپش رو تمام کند دف شود. این لعنت الله هست، این آیت الله نیست، لعنت الله هست. بیا تحقیر نکنیم. فکر اندیشه اگر از روی اجباری برآمد نکرده ایستادگی باشد، فکر اندیشهش همین باشد، بگذار همین باشد. بگذار، یگان مشکل ندارد. اگر همین فکر اندیشه خودش باشد و همین رو درست میشمارد، بگذار همین اندیشهش همین باشد. تحقیر نکنیم. حرفی خودمان رو بگوییم. حالا میریم سر موضوعی که شما بررسی کردید. بفرمایید. الو. باشد قبول. بریم پس سر موضوع. گپ زنید. در حالت گلوبالی که امروز در تمام جهان تمام معلوم است، شریکی استراتژی و ژئوپلیتیک و ژئواکونومیک. صدایتون پس برادر، کمتر بلند گپ زنید. که میگم امروز یک وضع گلوبالی خیلی متشنج شاهد هستیم. البته که روسیه درست است، روسیه رو اوکراین به زانو شناند، اینا تمام دنیا اعتراف میکنند. این کلدنا میبراین حرفی خودشون نمیدونن چی میگن، اما اخباراتی تاجیکستان بیرون اینو دسترسی ندارن، فقط همون اخبارات تاجیکستان رو میخوانن. اینا وقتی که ببین روسیه همون شریک استراتژیش درست است، منفیت خودش است. بعد درباره ایران هم که شما گفتید، ایران هم یک دولتی یک نوعدبرو است، از تمام منافع خودش هر چندی خواهد سوء استفاده میکند. در کفیل صلح همین تاجیکستان چند دولت شریک بودن؟ ایران و روسیه، از همون بگیم کفیلایی که کلیدی بودن اینا. بله. بعد امروز آمدن حزب نهضت اسلام یک بگیم حزب تروریستی ممنون در روسیه به رسمیت بشناسن. این اشتباه بزرگ از خیلی همین چیزی روسیه. و من فکر میکنم که همون یعنی نظرخنکی ایران، دولت ایران با مخالفین تاجیکستان در حاشیه بگیم یک خالهای بین المللی گرفتن. در بالا شما مثال قید کردید که در باره برجام گرفتن از طریق روسیه و داخل شدن به سازمان شانگهای. اینجا تاجیکستان یعنی چیز کرد، تاجیکستان فشار آورد به روسیه و با هم پیمانه شانگهای چیزش که ایران رو تا وقتی که از همون مثلا قرارداد همون شانگهای یک عضوی سازمان اگر ناراضی باشد، عضوهای نو نمیتونن اونجا چیز کنن، شامل شوند. به همین خاطر در سیاست تاجیکستان باور کنید اولین درجه مردم تاجیکستان، جامعه تاجیکستان، خودی حکومت تاجیکستان منقورت میکند در داخل، تماما سرکوب با هر رسم و همین چیز سرکوب میکند. بعدی بیچاره میروند روسیه، در اونجا نمیتونن دیگه یک پرشکستن دیگه ضربه زدن از همین میگن کو آدمی مورگزیده از بند علو میترسه، در روسیه میرن دیگه راشون گم میکنن، برای که در تاجیکستان اینو از همه حقوق یعنی چی شده گن، سرکوب شده گن. بله. سیاستی که امروز تاجیکستان پیش گرفته است، این باور کن یک از نامرد هم نامردتر خیلی یک راهبر کشور که برای ملتش چند سال شد مردم یک طرف این یک طرف باید اولش، مردم یک طرف یک اجیال ای طرف میکشن این یک طرف میکشن، یک بیسوادی شرمندگی در همون چیز میگن یک اعتباری معنویش هم گم کرده از این امام علی رحمان. تماما دیگه از طریق دیگر کشورها میخواد با شهروندان خودش فشار بیارد. کدام یک رهبری دولت ببین کدام یک امو کودن هم باشد افریقایی است، نمیدونم زیمبابوه است، هر
ملت هم که باشد هیچ وقت حقوق نمیتد، اجازه نمیتد که با دیگر کشورات شهروندی خودشان تور مور کنن. بله نکی درست برادر یک نفر از واتساپ زنگ زده شدن، صداشون رو گوش کنیم باز صحبت رو همراه دوام میتیم. مالش باشه. الو سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. درباره همی وقتی که ریشو را گرفتن من واقعا دیدم با چشمون دیدم که نسام دل همی ریشو را امنیتی میگیره. خواستم که برای اویتلا اگر در این برنامه گوش کده سه باشه خواستم که برای همون بگم که واقعا همی خیلی هسته و ممکن درک نداشته باشه. من در ناحیه نوروباد بودم واقعا همی معاون اولی چی ناحیه غرم امنیت ناحیه غرم اومد در این ناحیه نوروباد جماعت مجخرف در اومد واقعا در مسجد در اومد رشورت والله رشورت پولی آدمایی که ای 45 تا 50 هن رشوشنا فرمان داد رفتن با ماشینکا گرفتن اومدن گفت که این بلندتره رفتن با لذت روشدان اومدن پیش امنیت. درست. نه که اویتلا میگه که تاجیکستان همه گلگل شکفانه یک بار به همین ماشین نوحیه نوروباد برا پرکو میگن خر اگر به همونجا رفتن نمیتونه راه با درجهش ای 91 سال حاضر اصفال کدگی نیستن. ای 91 سال حاضر اصفال کدگی نیستن. نه که اویتلا میگه که او طرف همه خوبه سوید نیست حوزدانی برمی نوحیه نوروبادا در جاهای آبادی نیست آبادی خلق نیست. حال میگه که امام علی رحمان طرفداری 99% خلق طرفدار شه. والله قسم نوحیه نوروباد ما همون جایم میدونم در هم جمعه میره در جای میره لعنتش میفرستن با غیر که مولایی که پیش میدونن موزه میخونن با غیر یگون کس تعریفش نمیکنه دروغه والله دروغه یگون کس طرفدارش میکنه. نه که خلق همین امنیتی و ملیسون واقعا ایده ما قویلون که ترسوندگیشون خلق واقعا ترسیدگی های. درست. تشکر به شما برادر عزیز. از سخن دیگه گفتنی بیدم با این ماشین خودش یه بار ایمی دوشنبه بشینه براوه میگو که چیه میگذاری یگون دولت یگون میگوی که یگون چی بگیم تروریستان با ماشین خودت میره 12 پست تو نوحیه نوروبادا در وطن تنجی امونی نخوب پست بگذاری که پالی ماشین تا بکوان تو باشمکی ماشین ها بپرسن شتراف میکنن حقوقی دیوایو که تو کی چی میگیرن گایات پروتکولت میکنن میگن رمی نداری ایخی نداری همه ای نوحیه نوروباد ای دوشنبه با چیا با چی میگن طرفی خوجاند اگر برای 200 سومون ماشین در از خود کنی واقعا در پستو در چک میتی با میگذر سو میتی ای دوشنبه و نوروباد اگر برای همین گایو خودشون 200 سومون تا میگیرن حرام خرو. درست. تشکر جود برادر عزیز. همین دوشنبه با نوحیه نوروباد برای والله اگر 200 سومونش از زیاد نگرفتن گایو درست. به دکمیتاش 100% باشن میگیرن واقعا گایو حرام خور شدگیان حقیقت نیست در تاجیکستان همش پر اخرای. تشکر دیگه زنده باشید برادر عزیز. چند نفر تشکر زیاد برادر. چند نفر در چت یوتیوب از کچستفید نوار شکایت کردند. برادر و خواهران عزیز تماشابینان گرامی ما از همین توانستگی فرصتمون توانستگی امکاناتمون استفاده برده ایستاده‌ایم. انشالله که هفته های نزدیک این مشکلی ها برطرف می شود و حتما به یک امکانات خوب دست می یابیم و زمینه های به امکانات خوب دست یافتن هم الکی مهیا شده است و تقریبا 70% این مسئله حل خودش را یافته است. به نزدیکی نصیب باشد امکانات های از این بهتر دست میدهند انشالله نصیب باشد و این گونه کمبودی ها برطرف می شود. از یکی که شما از این که صفت نوار
یک کمی پست است یا اینکه یک کمی نادرست نشان میدهد از یکایی که شما عذر میخواهم، لیکن این امکانات بودگی ما عین حال همین است و انشالله کوشش میکنیم که این برطرف شود. سلامت باشید منصور جان، صحبتتون را دوام دهید. تشکر شوکت جان. از همه بدترش برای ما چی است شوکت که نگاه کن، یک ضربه خیلی همین محکم زدگی است همین امامعلی رحمان با گنفوند همین ملت ما. بله ما البته فکر شخصی من است که در مدت 60-70 سال ما این ضربه را بتونیم اگر جابجا کردن، اگر آدمی که مثال با عمقی یا چقدرتر بفهمه او آدم میفهمه گپوی مرا که من چی گفتم. یک ضربه محکم زدگی است که باور که در گنفوند ما از همه ساحه، فرهنگ، تمدن، معارف، تعلیم، تربیه، پیشروی، از همه جا ما ضربه زدگی است این منفور. در بهترین شرایط هم این امامعلی رحمان از ملت ما دفاع کرده نمیتوند. یک مثال عادی که شما هم شاهد این همین بدید. ببین در ماه ینور در قزاقستان چی واقعا گذشت و روسیه با البته با تشبث روسیه و بلاروس همین اودکبر را فرستاندن قزاقستان، یک جابجا کردن. بعد از همین 1-2 هفته 3 هفته پیش قاسم جمعت توقیف رفته بود پتربورگ، یعنی در روبروی پوتین مردک حرف زد. بله مردک حرف زد. میخوای قبول کنیم قبول نمیکنیم. این ببین بسیار آدما همین توقیف هم مثال یک شاگردی نظربایف میدونستند، مثال همین پیروی نظربایف میدونستند باشد، نکی مردک اومد در جایی که باید حرف بزنی حرف زد، اونم در روبروی کی؟ در روبروی پوتین. و شما فراموش نکنید که قزاقستان با روسیه 7000 مرزی سرحدی دارد. 7000. اگر قزاقستان بخواهد امون فیشنگای چیش استفاده برد، روسیه را تماما بزانو میشیناند. درست. حالا برادر منصور جان از شما معذرت میخوام، یک نفر دیگر در صورت موسفید رو نشان داده شده است. موسفید رو شاید موسفید باشم، منتظر نکنیم زنگشان رو قبول کنیم، با صحبت رو ادامه میتیم. حتما شما حرفایتان رو همش رو میگید، من به شما فرصت میتیم. تشکر، من منتظرم. الو نفری که از واتساپ زنگ زدید. سلام شوقت. و علیکم السلام و رحمت الله. من 4 کلمه گفتم گویم. معلش بگوید. بسیار خوب. مردم خودشون انالیز میکنن. یکم گفتم اینکه روسیه هیچ کی بازانو نزننده. روسیه نه تمامی ناتو نه تمامی زاپاد بازانو زننده نمیتونه. این دویم اینکه تاجیکستان برای روسیه چیوی که هیچی هم نه. تاجیکستان یک تا فرقش از روسیه. روسیه پریزیدنتش اقلا گاسپادین نه. تاجیکستان پریزیدنتش باشه ویلیچستو جنوبی اولی. این خیلی مردگی خوکسور مانند پوتین پریزیدنت در بین پریزیدنتو اونو میخوره. این ما از جا گرفتیم که پوتین رفته نزدی امامعلی به التماس برافته. التماس برود اگر وای همین قدر خربوزه تربوزه کدوهای پیرامیده میسازد و همین قدر میوه سبزوات زمین به چوشیده در پیش پویش خالی میکند. کدوم دولت دنیا با شما دیدی همین کار کنه، رقص بازی که پیشواز گیره. این چی؟ این تاجیکستان این تمام این تا سمین ولاست نشود اگر دولت تاجیکستان سمین ولاست شدگی وقتانده حاضر تاجیکستان به 40% اهالی این
سن سالش از 20 پایان انکن حاضر سن ساله که تا 30 ساله دارد این وقتی همه حکمرانی امام علی به تولد شده 30 ساله شد تمام مکتبی اصلی دانشگاه های عالی همه جا همین چی گویم اهل جناب عالی اهل پیشوا سیاست خردمندانه پیشوای ملت که تربیت یافتگی تا آن وقتی که تاجیکستان حکومت عوض می شد این سیاست خردمندانه پیشوای ملت از مغز استخوان این مردم میبروری دیگر سیاست جای میکنی این 50 سال دیگه میگذاره قضاوت از مردم شفقت خیر سلامت باشید زنده باشید تشکر زیاد سلامت باشید فکری شخصی یک نفر است اما در مسئله پوتین و روسیه پوتین گسپدین نیست برای آن که خود مردم گسپدین پرور نیستند گسپدین رو قبول ندارن جناب رو قبول ندارن خود مردم حالا تا به همین حالت هم آورده رسانیده ایستادن حالا امپراتور میشد وحش ولیچستو هم میشد همش میشد این شد آیسته آیسته به همین آورده رسانیده ایستاده است همون در کشورهای پسا شوروی یک بعضی چیزها رو روسیه چی میکند سنجش میگذراند اگر شد در خودش هم این کار رو پیاده میکند حالا قانون ها را دیگر کردن و یک گمرو پرزیدنت شدن اینها در تاجیکستان تجربه شدن حالا پوتین هم این را تجربه کرده ایستاده است بله اما انسان خاکسار می بود من به گفته این موسفید راضی نیستم پوتین هیچ یگون گرم انسان خاکسار نیست انسان خاکسار می بود اقلا به خونریزی در اوکراین ره نمیداد و تا این حد شرمندگی آمده نمی رسید دومین قدرتمندترین از جهت حربی کشور دنیا روسیه امروز به یک جنگ اوکراین سیرش فاش شد که هیچ چی نبوده است همه او تنگ توپ و تفنگ همش هم فقط از بیرون کراسکه مالیدگی خلاص کارنوشای هم اقلا در راه تا به اوکراین اومده نرسید اکثریتی تکنیک‌های جنگی روسیه همین قدر است و خودی لشکری روسیه نخود در 3 ماه تو 75,000 لشکر را از دستی در داخل یک کشور اومده جنگ کنی 75,000 لشکر را از دستی از این مردم 15,000 بم نرود این است دیگه شرمندگی حالا لشکری تو ادابرینی زمین های اوکراین شده ایستاده است تو این حد است وضعیت روسیه منصور دوام تید روسیه امروز به یک کشوری با همون اصطلاح روسیه اگر بگیم ازگوی یک کشوری که مثلا 15-20 سال پیش یک واهمه و یک دغدغه داشت امروز رو به طالبان آورده است رو به کشور ایران آورده است که ایران خودش 40 سال زمین چیزی تحریم است 40 سال بله این زد میبارد یک چیز روز میکنن بالوش نمیدونن چیز میکنن نکی ما متاسفم با کمال تاسف ما برای ملت دلم میسوزه است که ببین در روبروی همین چشم ما یک آینه ایستاده است اگر آدمی که کمتر ذکاوت داشته باشد یک شخصیت خودش اول بشناسد ملتش بشناسد دیگه همه شریکاش فرار کرده ایستادن یکی ما تاجیکا چی کار کرده ایستادیم باز تای قنات روسیه همین اینجا میریم رکلام میکنیم اونجا میریم رکلام میکنیم. من در همین فیسبوک در چند گروه شامل هستم در سیاست هم فرهنگ هم اجتماعی هم در همون چیزای فرهنگی هم
همون میارن همین صورتی امامعلی رحمون میزنن این فلان شکرانه باید کرد این خیل کرد این خیل کرد تو درجه منقور شدگی ان که من میگم کو یک ضربه گنفون زدگی است مو امر معقول است که تو 60 سال آینده ما را جابجا کنیم. بله متاسفانه مردم ما هنوزم خوبن. صدایتون قطع شد برادر. هستید اینجا؟ تو شما صدایتون برقرار شدن، من یک نفر دیگر رو پیوست میکنم. عبدالله بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. اکا سازی تنجی خوبی؟ تشکر به شما. صحت سلامت باشی اکا. سلام خدمت و تمام مردم شریف تاجیکستان میرسونم. هممون الله هدایت کنه، هممون بیدار کنه که الحمدلله امروز قاتلش شناختیم، ظالمش شناختیم. کیه؟ امام علی. بعدن خودش برآمد گفت که مایم قاتل. با همه پیروای امام علی گفتنیم که میگن که الله امام علی را عزتش داده. میگن که الله امام علی را عزت هیچ وقت الله را عزتش نداده. 4 تا تاجیک نمی امام علی پرستن، رهبر پرستن، نما عزتش داده. الله ای بیزار والله، ای مشرک مرتد، ای سگ خائن ملت، دین فروش. فقط به تاخیر برادر. من بسیار بد میبینم که با تاخیر ما با یک تاخیر یک نفر خودمون رو آروم کنیم برادر. حتی زیبنده همون نفری که شما تاخیر کرده شده زیبنده این تاخیرهای شما نیست. میگن خیر الله عزتش داده، هیچ وقت الله را عزتش نداده. فرمان الله را رد کرد. میگه در تاجیکستان نام الله گرفته نشود، نام ما فقط. الله خور ذلیلش کنه. دیم جنگ میگن که با سال 92 را پیش مردم یارین. شخصا ما خدم شهروند تاجیکستانم. سال 92 چیزی با میگم تون ای امام علی پرستو، با میگم تون که مقصد که پیش مثال نیارین دیگه. همین 92 کی جنگ کرد، کی نکرد، کی پرفت بود، کی گناهگار بود، کی بیگناه بود، همش رفتن پیش الله، مقصد سوال جوابشون دادن. درست. امروز عزیز. یا دقیقه جان. فقط زودتر برادر دیگران از واتساپ زنگ زده شدند، اونها رو قبول تمام اکا آخران سخن من میگم. امروز من خودم شهروند شهر کلوبم. من خاک پای مادر تاجیک میشم، خاک پای مادر عمویی که طرفدار امام علی نیست. من خاک پای مادر غرمی میشم، مادر سعودی میشم، پدر سعودی میشم. خاک پاشم همش خالص الله کدامش که طرفدار نمیست امام علی نیست. من خاک پاشم شم نیست دیگه. سال 90 را نیارین اکا جان. الله نگهبانتون. مردم بیدار شین. قاتل ظالم امام علی ما شناختیمش. زنده باشی اکا جان. رحمت کلام. نفری که از واتساپ زنگ زدن خارج شدن. خوش باز هم از اکران که سرخ است بسیار شکایت دارند برادران عزیز. امکانیتمون بودگیش همین قدر است. منصور دوام تیت. یک نفر از واتساپ زنگ زده شده بودن که خارج شدند. بعد یک قضیه دیگه است که زنده باشید. من زنگ زدن الکی پیوستشون کنیم. باشه اول رو گو. الو با ویدیو زنگ زدید. ما از واتساپ ویدیو قبول کرده نمیتونیم. ویدیوتون رو کشید همین صدایتون رو شنویم کفایه. گپ زنید برادر. کامیرا ما کشتیم اکا. کشتید. من کامیراتون کشتگی است. همین صدایتون کفایه است. گپ زنید برادر. سلام علیکم اکا و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. شما اکا کم دولت دا باشین؟ نفهمیدم. میگم شما کم دولت دا باشین؟ من در اروپا. جای زور دال دارین اکا کو؟ بعد اولی کی میای تاجیکستان اکا؟ انشالله نصیب باشد. در روزی نصیب کرده ای الله انشالله میبینیم. روز ما خواهش دارم شما اکا.
بفرمایید. انا یا خواهش ما همین که خواهی من مقصد دیگه فقط دوست دخترک دارم انا یک تو سینفی هفته یک تو سینفی یک بچه دارم با سینفی هشته من میخوام که همین تاجیکستان آباد باشه آزاد باشه جنگ نباشه همین پیشرومون خداوند نگاه بکنه. بسیار خوب. همین قدر گفتنی داشتین؟ خواهی دیگه چی بگم همین سلامت باشید برادر عزیز. نگاه بکنه. سلامت باشید. بسیار خوب. سلامت باشید. نفر دیگر از واتساپ. الو. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. اکای پخش مستقیم های؟ بله. ما ممکنه دو سخن کنیم؟ بمالال برادر. خواهید که گپی مرا نبر من در 2 دقیقه گپ میزنم گپم رو تمام میکنم میگید بفرمایید برادر یگان خیلی مشکل نیست. فقط خواهش میکنم جو چند نفر در نوبت هستن نوبتی اون خواهم بیاید نوبت رو رعایت کنیم وقت دیگران رو نگیریم گپتون رو گپ زنید. اکا ما فکر میکنم که در تاجیکستان برای پیشرفت آینده تاجیکستان برای آباد شدن آینده تاجیکستان همه مخالفان هرچند که وای کنن سیرانو در آینده وقتی بسیار درکاره برای این کم از 40-50 سال درکاره برای چی که خلق تاجیک در دوام 10 سال 20 سالی 25 سالی که سویت کشی بود تمامی ماینه‌های سری ویرا هم یک زدگی خنک زدگی سوز کار نمیکنن با گپ زدن سیران نمیفهمن و دیگرش تربیه این بین رفته پشتی ازدهارمند نیست همدیگه نمیفهمن در یگان جوی دنیا که کجای دنیا که باشن همدیگه سیران دو تاجیک همدیگه نمیفهمن سیران درست. ما چی گفتیم به همین امام علی رحمه صبر کرده شینیم هیچ کار نکنیم نه اگر همین کاری میشید که مقصد همین شرایط زندگی خلق اقلا کمتر نقض میشید ممکن خیلی با زندگی هم به میشید ممکن آخه. بله تشکر به شما برادر عزیز. رحمت کنم. زنده باشید. عبدالشکور بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. حالا ما الله رحمت کنه شهادتشون رو قبول کنه درباره قبلگاهتون هم صحبت کردیم. کمتر و علیکم السلام. زنده باشید. من راستی نواری چیدم اما یک نمیدونم چی بگیم شونه طرفداری رحمه علی بگیم یا که چوپلوشون بگیم یا که فقط نواری چیدم اما یک خواهینشون بگیم نمیدونم چیشون نکنیم. من با همون میگم که با همون مراجعت میکنم که اگر رفته و یکی رحمانوف علی شید عمر شما یا که عمر فرزند شما دراز و کوتاه میشه بگم یا اینکه نمیدونم در تاجیکستان یگان سال گشنگی میوه به همین هم در همون تاجیکستان یگان چیزی آباد نیست یگان کار خوب نیست. من نمیدونم یا از همون جنابشون چی دیدن که این جنابی عالی زنده باشه و نمبره و نمیدونم عمرش دراز شه و باور کنین شما اگر همون یک قصه میگه که یک قورباغه در درون یک قولی میدک هم یک شلپه آب میشه و یک ماهی و یک قورباغه در همون قول پیش از اون ماهی زندگی میکرده بعد همون قول در همون دموکراتی و آزادی گفته همون شنوار میکرده این ماهی با فکر نگاه میکرده میگفته که یوزی خیمی این حیرت هر چند بفهمونمش این قورباغه نمیفهمه آزادی چیه یعنی همین قراردادگی اینا هم همون کل همون قراردادگی که همون تاجیکستان آزاد باشه و نمیدونم انا تنجی و آرامی شما یک بار سفر کنیم به دیگه دولت ها بعد همون شلپه آب باز دوباره میزنه این قورباغه و ماهی را هر دوشونه بحر میبره بعد ماهی میگه که یعنی را آزادی میگن نه جکت شنواری که اینا همون قورباغه ها در درون همون تاجیکستان یک بیرون ببرویم بینی سیاست ها یا که نمیدونم
дороии дига давлатҳоро бинен, одамгарию инсонгарии дига давлатҳоро як бор хориҷ эмбирем бинен, бироин ҳамин Тоҷикистон як бор бинен, баъд муқоиса кунем, баъд бигӯем ки ана ҷаноби олитон барои шумо чӣ пешниҳод кард, чӣ корҳои хуб кардааст, ғайр аз қарздор кардани шумову фарзандои шумо ва ғайр аз оне ки бебарқу ҳози бебарқиночен дар оянда ҳамин хел бебарқ мемонен, чунки ин қарзҳоро гардонда додан дар кораи қарзҳое ки Рустам гирифтаистай, аз ин тараф Озода гирифтаистай, Раҳмонов гирифтаистай, ба ҳар як боно аз хитои ҷо. ҳоло он ки хонотон агар наёянд нагиранд, замина нагиранд аз дасти мо, шукрона кунед. агар ҳамин хел рафтан гирад, бовар кунед Тоҷикистонам аз дастмон меравад ва ҳамин ҷанобтонам дигар ба кор намерава, ҳеҷ ягон кор. он фарзандат, барои фарзанд дилет месӯза, барои бачаҳое ки дори дилет месӯза, барои ӯ бояд ту фаъолият кунӣ, фаъолияти озодона кунӣ ки фарзанди ту пагах ранги худат воре ё ки ранги дигар мардум воре мактаба тамом нокарда дар фикри ҳиҷрати Россия нашаванд. ҳозир ӯ як чанд рӯз пеш ҳамин ахборе ки шумо пешниҳод кардем, накаи Шавкат гӯш кардем, ман аллакай чанд студент ё ки талабое ки бояд вориди донишгоҳ мешиданд, дига нашидестиянд. барои чӣ? чӣ кам будия? барои чӣ мардум тарафдори илм нестанд, тарафдори таълим кардан нестанд? намехоҳанд таълим ҳосил кунанд, намехоҳанд дар институтҳо ё ки дар донишгоҳҳо ворид шаванд, бихонанд. барои ки ҳамин сатҳи зиндагӣ пастае, надоранд ҳамун шароита. агар дошта бошанд, уна шумо гирифтен аз дастшон, гирифтен ба армия дар мутаваҷҷиҳшон карден, дига мардуме ки армия озод мешидан, студентҳо дига ворид намешаванд. чӣ фоида? мега бева мерафтам 2 соли умрма мегузарондам. воқеан 2 соли умр дар хизмати Тоҷикистон бе ҳеҷ мегузарад. ман худам хизмат кардагиам, бе ҳеҷ ягон чиз фоида нест аз ҳамунҷа. як бор яроқ мегирӣ, як тир мепаронӣ, намепаронӣ, ба ҳамун тамом. аллоҳ акбар, хизматит ба ҳамун шида, ҳамунҷа шаву рӯз дар ҳамунҷа хоб, на як машқи ҳалолай, на як либоси ҳалол дорӣ, на шикамат серай, ягон чиз фоида нест воқеан. ина мардум худаш дида донистаест. ба ҳамин хотир то вақте ин ҳукумат ҳаст, то вақте ҳамин системаи ҳукуматдорие ки ҳозир ҳаст бошад, дар Тоҷикистон ҳеҷ беҳбудӣ намешавад, бадтар мешавад, хубтар намешавад аз ин. дуруст. ҳоло ҳамин Мансурҷон, гапатонро тамом кунед бародари азиз, то инке ба шумо ҷавоб диҳем, баъд иншоалло боз суҳбатро давом медиҳем. Мансурҷон, ҳарфҳои охириратонро ки мехоҳед бигӯед, бифармоед. бошад. ҳамин ду масъала буд. бибин, як ду рӯз пеш як ахбора хундем, як занака дар Вусе барои видео гирифтанаш бурдан заданиш, зери шиканҷа қарор доданд. баъд вақте ки Гулбудин, шаҳид Гулбудин Зиёбеков барои номуси як духтар дифоъ кард, ӯро киштанд. мардои Вусе гуҷо шуданд. чаро хомӯш меистанд? ман мутмаинам ки як 2 сол, шояд зиёдтар, як қонуное ки ворид кунанд, ҳамин тағйирот ворид кунанд, миён рӯйрост дари хонаи мардум зада медоранд, ҳар кори бихоҳанд мекунанд. дуюм масъала, бибин, вақте ки ҳамин даъво мекунанд Тоҷикистон беҳиш расӣ хелу хел аст, маълими бечораи тоҷик рафтааст Русия, кӯчаробӣ мекунад, аз Русия маълим меоранд, дар Тоҷикистон $1000 маош метиҳанд. мантиқ куҷост? мантиқ куҷост бародар? муаллими забони русӣ. ман ба ҳамин ҷа суханом ба хотима метавам, ба дигар бародарам иҷозат метавам. зинда ва саломат бошед. мардум бедор шавед, дигар аз хуби ғафлат бархезед. нафаре бо номи Дилшод, як нафар аз WhatsApp занг задагӣ ҳастанд. иншоалло баъд аз Дилшод пайваст шуд. Дилшод бифармоед. Ассалому алайкум. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҳамин масъалаи маълимои дигаро гуфтан дар хориҷи кишвар ҳастанд. дигар бин мардуми дигар ман мехостам ба бедорӣ даъват кунам, то ки ҳар гуна ҳамин фиребу найрангу дасисаҳои шумото бовар накунанд. ба кӣ бовар кунанд? рафта кӯчаробӣ карда гарданд?
ها دلشاد دلشاد ولی مصلحت پرسیده است بکنم. بسیار خوب دلشاد مالی سلامت باش. نفری که از واتساپ زنگ زدید بفرمایید گپ زنید. سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. کما بشوگانه میزنم میگن سخن خشم میگن امروز دانشجو کامشین میگن دیگر میگن دلشاد صبر کن. نفری از واتساپ زنگ زده که دوام تید. من گفتنی هستم که همه امام تپک برادر بی تحقیق همه اون میدونیم، منم میدونم اون تپک است. تمام وای ای تحقیرم پستر است. بله خیلی بلند است. سزاوار تحقیر پای شما نیست. بفرمایید. بله حاضر. خب چی گفتنی هستم؟ یک کلمه دارم، یک کلمه به همین ربوی قطعی میخونم بعد به همین جنبه است بینم. اعتراض ما بر عالم اسلام ما که برا هراس خواهد برد خاص و عام ما. با گفتنی هستم که این ملتی مظلوم را، این حاکم ملعون را، این راهبری راهگم را، این عالمی نادون را گوید همه ای دوستان آخر غلامی تا بکی به ننگ و نامی تا بکی. سلام باشید. زنده باشید. تشکر زیاد. عبدالشکر دوام تید. بله درباره انا چی هم یک اما در همه اخبارو باز گوش کردیم دکتر نمیرسید است در تاجیکستان یک طبیب یا که بگیم ورج نمیرسیده. چرا ورج‌ها را یا که دکترایی که ماهر هستن میارین در زندان داخل میکنین؟ مثل میرزا قل حاجماتوف. بله در حالت سوخت یا 2 نفر یا 3 نفر همین خیلی انستزیولوگ داشتیم. بله این چی سیاست است؟ و شما دکتر نمیرسد؟ وقتی که به خاطر حالا من سخنتون پیش دهانتون پیش گپتون همین میرزا قل حاجماتوف وقتی که به خاطر عضوی حزب نهضت اسلامی تاجیکستان بودنش وقتی که از کار میرانندش در همین شعبه رینیماسیونی فوت بیماران زیاد می شود. فوت بیماران زیاد می شود. چند نفر به سودکشو به پروکراتور کشو همین خیل خودی حاکم همان وقته ناحیه با سردختور ناحیه خواهش کرده بودن که حاجماتوف به کار برگردد که تو پیش روی این فوت بیماران در رینیماسیونی گرفته شود. به کار برگشت، پیش روی این گرفته شد، یک چند مدت کار کرد، باز وقتی که حاکم دیگر شد خودش رو نشان دادن شد این اعضای حزب نهضت اسلامی تاجیکستان رهبری شعبه رینیماسیونی باز از گفتن که از حزب میبرایی، گفت از حزب نهضت اسلامی تاجیکستان خارج میشه، گفت که نه من در حزب میمونم کارتون رو گرفت. اگر به عقیده من احترام قائل هستید، به فکر اندیشه من شخصیت من احترام قائل هستید، مونید به همین فکرم مونم، یگان این فکر اندیشه من به کار من خلل نمیرسوند. لیکن اونها گفتن که نه این باید اعضای نهضت رهبر نباشد، کارگر نباشد، باید ما تنگ کنیم. خیلی گرید گفت کار دویم مراتبه دل خواه مردمی ناحیه‌اش رو پرسید دویم مراتبه باز هم تو همین سال 2000 چند تا سال 2015 نبود، سال 2015 وقتی که نهضت رو بستن حزب نهضت اسلامی تاجیکستان رو باز خواهش کردن که به کار بیاید، به کار رفت. از آنجا فرزندانش خواهش کردن که به روسیه بیاید. در روسیه در یک در شهر اسیتسکی ولایت تیومن ورچ بود، یعنی دکتر کلان بود، در اونجا کار میکرد با ابروی عزت و حرمت احترام خودش. حالا فرزندانش دم نزده ایستادن، اومده از همینجا گرفته رفتند. اومده از همینجا گرفته رفتند. گرفته رفت مالش گوکی خیر در همین ما با انستزیولوگ نیاز داریم، در شعبه رینیماسیونی کار میکنیم، با اون با دکتر نیاز داریم، در همینجا بیمون. خیر شاید گپ شما رو قبول میکرد، بردم به زندان زدنش. اکو
یک شخص، یک کادر تیار، یک طبیب ماهر، بله اینو به طبیب نیاز دارن، ولی طبیب ماهر در داخل زندان، اینو به طبیب اقتصادچی و تاجر. شاید حاجی معطوف میرزاقل برای آماده شدن یک دکتر، یک طبیب حاجی معطوف میرزاقل شاید یک 40 سال لازم است. بله او هم فقط در ساحه خودش مهارتی بلند نداشت، فقط طبیبی صاحب استعداد نبود، او در قانون را از دل خو همین از یوسف رحمان پروکورور ژنرالی تاجیکستان قانون رو خوبتر میفهمید. همین هم تو چی میکردی؟ از جاش برای مثال میگم، برای فرض مثال میگم، از جاش میخیزوندی میگفتی سرخانه تاجیکستان از اولش تا به آخر از یاد میدونست. قانونی احزاب سیاسی رو بله به تمام میدونست. ببینید قانونی انتخابات پارلمانی، انتخابات خودادارکنی محلی، انتخابات پرزیدنت تاجیکستان همش رو میدونست. او فقط طبیب نبود، در مقاله نویسی همه قدر مهارت داشت که من این خیلی ژورنالیست ندیدم. در مقاله نویسی با قانون‌های تاجیکستان، با لایحه‌های قانون تاجیکستان نظرهایش را می‌نویست، لایحه پیشنهاد می‌کرد، لایحه قانون. مرحمت یک نفر این شوخی نیست. این خیلی کادر خیلی در چند سال آماده میکنی؟ خیلی کادر میبری پشت پنجره زندانش میکنی. اصلا ندارن همین خیلی کادر، همین گونه کادر ندارن. حالی شاید از ده یک حصه دانشش رو مهارت و استعدادش رو حتی در سیاست همین روزه جمال الدین عبدالله زاده شاید ندارد، سردختوری یعنی وزیر تندرستی. بله همین رو گفتن. باور ندارن یک بار ببرن از با جمال الدین عبدالله زاده یک بار روبرو کنن، یک بار به هر دوش یک تی سوال داده، دو سیتگی سوال تیان به هر دوش. من باوری دارم در همین کمانده تیمی امام علی رحمان شاید سوادمند، یعنی سوادناکی طبیبانی که در کمانده همین امام علی رحمان هستند همگی در تاجیکستان باشد برابر میرزاقل حاجی معطوف 10 نفر یا 12 نفر بوده، از این زیاد نیست. اونم اگر باشد انگوش شمار یک شخص پرینسیپناک. چون اگر همه سوادی دکتر رو داشته باشن یا که سیاست مداریش رو داشته باشن ولی آزاد نیستن، این شخصی آزادی خواه بود. بله به خاطر آزادی خواهیش اینا داخل زندان کردن، ولی اونا وابسته هستن، آزاد نیستن. هرچی امر شد امر رو اجرا میکنن. یک مردی 60 ساله آمد در روسیه تکمیل اختصاص کرد. خودش 12 سال خوندگی نفر است، 12 سال تحصیل کردگی انسان است، بجز اینه که چندی مراتب تکمیل اختصاص کرده است. باز اومد در شهر تیومنی روسیه خوند، تکمیل اختصاص کرد، بعد باز کسبش رو ادامه داد طبق طلبات همون سیستم تندرستی روسیه. واقعا همین گونه کادرها حیف شدن، ده باور کنید حیف. در همین کشمکش های سیاسی رژیم با دیگر اندیشان میبینی که این رژیم به خلاصه میبینی که این رژیم پیشرفت رو قبول ندارد. بله غرب باش، دوست باش، بیناموس باش، از ایده دزدی برا، از ایده غارت برا، به همینا برده تمام تو زوری، تو بهترینی. بله. لیکن از ایده دزدی نبر اومدی، از ایده غارت مردم نبر اومدی، به آنها دل نبردی، حتما باید از بالای تو تدبیر اندیشید و مسئله تو را دیده بر اومد. بله بسیار کار خوب انجام داده نتونستین.
بله. عبدالله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. ساز برادر چنجه؟ زنده باشید، بفرمایید. خیلی ما همین گوش میکنیم این برآمدو را. نمیدونم نیمی مردم روزی هن، نیم مردم نروزی هن. این روزیوش نمیدونم چی دیدن و چی خیل روزی هن و ایکی روزی هن. این ظلم، این کشتن، این خوردن، این تجاوز، این ترما کان همه بس هودم و همه را هیچ کدگه نمونده است. یگان آدم سود و همه چی با روزی هم تجاوز شومینن روزی هم. اصلا خلق ما دا همیجا هم ما میگیم ما میریم کای میریم نمیدونم ازده دوریم که چی گب میشه کی چی میگه. بله. سلامت باشید برادر. مالش الله زنده باشید. تشکر. شمس بفرمایید. شمس هستید؟ الو سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. از همین اثری برنامه یک ساعت شد گوش میکنیم. باور کنید همیشه حکومتی تاجیکستان رهبری تاجیکستان رو بد میکنید که باور کنید آدم یک حیران میشه. چند وقت شد خیلی برنامه‌تون رو گوش میکنیم. یکی از روی انسان باید گپ زد که همین پیشوی ملت در حقیقت هم برای تاجیکستان خدمت کردن برادرها. نکردن مگر باور کنید از روی آدم و آدمگیری نمیشه دخیر. خیلی جنگ رو نیست کردن. مهاجران قریب 1 میلیون نفر رو برگردوندن. تاجیکستان رو یگان دولت نمیشناخت. شناساندن در عرصه بین‌المللی شناساندن خیر. خیلی شما میگین پرچم چی در کار، شما میگین اون پیشواز پوتین چی در کار بوده میخیل با دبدبانوک میگه. خیلی اون پرچم برای تاجیکستان در عرصه بین‌المللی شناساندن که تاجیکستان تینجا آرام است. این یک طرف اینوستر رو میبرد به تاجیکستان رو ما رنگمون افغانستان اگر معرفی کنیم کی میبیاد به تاجیکستان زبان میکشد، کی میبیاد اگر به تاجیکستان یک مبلغ میگذارد که بگم کارخانه کشاد یگان جای کاری پیدا شود. هر یک کاری که میکند حکومت این برای آینده نگرانده شده است. میفهمیم نمیفهمیم شما باور کنید یگان من به همین کردار شما به همین کاری شما از قائل نیستم و با یک چیز رو کمبودی رو گفتن و کمبود اصلاح نمیشه دخیر و از پی و کمبودی رو اصلاح کردن شدن در کار. یک تانیم اگر باید ما خدمت کنیم آباد کنیم، نتانیم اون خلال نرسونیم. خیلی درست است یک از موفق میشن این حیات و یک از موفق نمیشد. شاید شما یگان جبر دیده باشتان. شاید خیلی من از سال همون 1998 78 بود خطا نکنم خیلی آمده بود کتاب بکنیم حزب نهضت اسلام علیه فعالیت خود را همچون برادران مسلمان سر کرده بود تا اون درجه که ما میدونیم. لیکن از همون سالا سر کردن یک سیاست نادرست رو پیش مانده بود که همون سیاست نادرستش اخیر آمد به همون آشوب حاجی حلیم. خیلی با خودتان گناهکار شدیتان از این حزب که همین حزبتان تروریست اعلان شد و بسته شود. حالا همون علیم شیرزمانوف دستش هست همین بدخشان میتینگ تشکیل کردن با همین باید شما تن گیریتون مردم وار که خیلی ما کوشش کردیم که برای حکومت رو به دست گرفتن میتینگ کنیم با واسطه میتینگ غصب حکومت کنیم. همین رو باید تن گیریتون شما لیکن این چیزا تن نمیگیرتون. درباره این چیز عموما قانونیتون فقط همین گپی میزدیکتون میگه تاجیکستانی خلاص امام علی رحمان این کردی امام علی رحمان وای کردی اویلاش اینا دیگه. خیلی با این گپ وقت تاجیکستان یگان پیش نمیرفت که خیر یک پیشنهاد یک درست کنه تا که تاجیکستان باید ما همین کارو کنیم برای پیشرفتن برای مهاجران برگردوندن همین کارو کنیم. باید برای کارخانه‌ها زیاد کردن من این کارو کردم گفته کرده کانکریت باید پیشنهاد دادن نکنه یک کسی سیاه کردن. تشکر برادر عزیز. یک کس چیکار پیش نمیره دو خیر محرم درست برادر. تشکر برادر عزیز. من حالا گپ‌های تکراریتون زیاد شد چون که توشه سخنوریتون تمام شد و تکراری حرفا سر کردید برادر عزیز. به هر حال برادر عزیز هموطن گرامی به هر حال این اندیشه شما است و باور دارید که حالا هم امام علی رحمان به شما یگان
وظیفه میتید یا که یگان مشکلاتون رو آسان میکند. این فکری اندیشه شما است. اما برادر عزیز یک چیز رو فراموش نکنید. امام علی رحمان خدمت کرده است یا نه؟ من میگم کرده است. درست. یگان بار من نگفتم که همین آدم تماما خدمت نکرده است. درست خدمت کرده است. اما گپ درباره اون است که همین خدمت خود رو دوام داده توانسته ایستاده است یا نه. به این سوال جواب من منفی است برادر عزیز. همین یک آب هم در یک استکان دور و دراز ایستاد میپوسد، بوی میگیرد، سبزک میدماند، خود از خودش درونش پوری کرم میشود. امام علی رحمان همون یک آبی در داخل استکان 30 سال ایستاده سبزک دمیده درونش پوری کرم شده است. امام علی رحمان دیگر ریسورس، دیگر پتانسیل، دیگر قدرت، قوت پیشرفت ندارد، چون که تمام دانشی داشتگیش، فکر اندیشه، جهانبینی داشتگیش تقریبا 15 سال پیش تمام شده. دیگر نمیتواند. دیگه اوف نمیتواند. اگر مثلا کریم خیر یک کم با انصاف میبود در اطراف بودگی کماندش اصلا گپش گوش میکرد، خیلی خوب میشد. او گوش کرده نمیتواند. برای همین 30 سال باز در همین جا است. گوش کرده نمیتواند. حالا برادر عزیز همین در طول 30 سال در سر قدرت ایستادن یک نفر خودش به یگان طلبات کشور دموکراتی جواب نمیتید و در این کشور بودن شخصان آزاداندیش، در این کشور بودن شخصان صاحب استعداد و جوابگو به طلبات همین روزه را زیر سوال میگذارد که این شرمندگی است، این بی‌ناموسی است و این حرفای شما همین بی‌ناموسی شرمندگی را به تن گرفتن است که شما در برابر همین گپاتون گفته ایستادید که همین امام علی رحمان هست، تمام این ملت مردگی است دیگر. درست برادر، یک نفر خوجگی خلق خونده است، خوجگی دیهات ماکسیمال نی چیاش ماکسیمال نی پروفسیاش خوجگی دیهات است. برای خوب بیاش هم همین است. اینجا میره تربوز بغل میکنه، اونجا میره کاجو بغل میکنه، اونجا میره خربوزه بغل میکنه. این خوب همین قدر هنر دارد. از این امام علی رحمان بیرون برآورده نمیتونید برادر عزیز. در عصر تکنیک، در عصر سرعت از همین تربوز، خربوز، کدو، انگور بیرون برآورده نمیتونید. ما همین تربوز، خربوز سلفی کرده میگردیم می نه برادر عزیز، نمیشود از این بیرون فهمیش ندید این آدم. باید فهمیم که همین است و خوب میبود که این اقلا یک کماند خوب جمع میکرد و یک کماند درست جمع میکرد و کار میکرد. کماند ندارد. کماند داشته باشد هم او کماند گپ زده نمیتوند، به خاطر بچهش گشنه میموند، از خونش محروم میشد، پشت پنجره زندان میشد. چند تا از اوی کماندش پشت پنجره زندان کرد. چند نفرانه که او رو لطه به لطه گرفته آوردن، اونها رو پشت پنجره زندان کرد. همین امروز اگه کس بیگناه پشت پنجره زندان نمیشد و هر کس به جنایت کرده جواب میده. برادر وقتی که شما سوال کردید من برنده هستم، وقتی که شما سوال کردید من نبریدم گپتون رو. اینجا برادر عزیز ما باید حرف یکدیگر رو گوش کنیم و یک نتیجه درست براریم. حالا شما گپ زدید، گفته شدید که همین صلح کرد. برادر عزیز 1 میلیون نفر رو به تاجیکستان برگردون. این گپتون دروغ است. همگی 500,000 نفر وقتی سازشنامه صلح به تاجیکستان برگشته بودن، حاضر به حساب خود روسیه و دیگران را این نفرانی که در اروپا هستند و در آمریکا هستند و در کشورهای دیگر هستند به حساب نگرفت. خود روسیه همین درست شد، گفت که در من 2 میلیون مهاجر تاجیک است. 2 میلیون. برادر خیر گفته مهاجرت این یک روند عمومی جهانی هست، همه میتونند مهاجرت رود. خیر 100,000 گو، 200,000 گو، 300,000 گو رو همین 500,000 آوردگی گشته برافت گو نخواد 500,000 بیاری بود بالاش 1,500,000 نفر دیگر زم شده از تاجیکستان رو ترک کنند. مهاجرت دیگر چیزا، گریز دیگر چیزا است. ببینید برادر عزیز، همین مهاجر تاجیک
با تاجیکستان فقط 2 ماه 3 ماه برای یور دیارش دیدن و من میرود. 2 میلیون مهاجر زنده یتیم زنده جدا است. 2 میلیون حالا 2 میلیون رسمی. این از کجا برادر عزیز؟ سلام علیکم. اجازه گپ زنید کی محمد تقویزاده بفرمایید برادر. یک نفر از واتساپ زنگ زده هستید، خوش میکنم انتظار باشید. آقای شفقت جان امیدوارم خوب هستید. زنده باشید. این آدم میگه که رحمانوف خدمت کرد. رحمانوف بله خدمت‌های بهترین کرد برای اولاد خودش. رحمانوف فقط اولاد خودش به خدمت کرد. اولادش منتدار شد رحمانوف، بعد همون حاجت خانه منتدار شد تمام. 2 میلیون تاجیک روسیه با 10,000 تا زیاد آدم مرد بعد همین لعنت کرده الله پرزیدنت شدن. یک تاجیک همین رحمانوف هر سال 1200 از 1000 زیاد تا 1200 فافتیدگی است. این 20 سال باز علاقه از 30,000 گذشت. همین 30,000 و اگر همین 5 نفر همدردی کرده باشد من هم میبرم فقط بلیت میگیرم تاجیکستان میرم میگم رحمانوف بخشش من اگر من 25 سال زندان کن. این چه پرزیدنت است که هزارها تاجیک میمورد یک کس همدردی نمیکنه. تو میبروی میگوی که رحمانوف خدمت کرد. رحمانوف همه غلام کرد، مردم تاجیک غلام کرد برای سوم جمع کردن. همین پتنت که تاجیکا میتیم رحمانوف لب این پتنت هم به کار میکند. این ما خوب میدونیم. و همین خاطر این خائن است، یک قطره خونی تاجیکی ندارد. بیهوده اینو تعریف نکن. روز ساعتی این خیلی کم موندگی. اگر طرفدار هم باش تیارت بین میبریم پسی پنجره تا آخر بار میرسیم. جوزف ما هم گازنه مخیر گازنه مرحمت گاب درسری یکس تعریف کردن یا گاب درسری وظیفه گرفتن نه، گاب درسری مردانوار تن گرفتن یک چیزو. ما یک همسایه شده بودیم، یک نفر ژورنالیست که تموس گفتن که کوچه دوشنبه بود میگن 93 سال یک کودکی میگن 1.5 ساله تقریبا 2 ساله میگن سینه مادرش رو میمکید میگن همون حالتی که مادرش مرده بود الکی وفات کرده بود و جای شیری پاکی مادر خونی مادرش رو میمکید. اکن تصور کنید که همون منظره همون وقتی نو همون حاضر منظره دوشنبه رو هم تو تصور کنید. بازار بینه چی وقت چی گرسنگی بود و حاضر که پوری است. کوچه های بینه پر از ماشین است، مسجد پر از آدمان شده شده. نخواد کن همین به درجه رسیدیم، به همین آبادی رسیدیم، اکن ناشکری کنیم ما. و جای این دولت یک همون آباد کردن نخواد کنیم پس این دیگر مخالف شوید. برادر عزیز شمس، شما مغز شسته هستید. شما آیا نمیدونید که همین حالت دوشنبه همین امامعلی رحمان تو امامعلی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان داشت تا این خط خونی تاجیک ریختگی نبود. همین با تنگ توپ تفنگ خارجی ها با تنگ توپ تفنگ روسیه و ازبکستان از ترمیز وارد شد به دوشنبه. انا همین امامعلی رحمان با سنگر سفر فیضعلی سعید انا همین وقتی وارد شد مردم کشت. همون 500,000 که میگوی دوست عزیز در افغانستان برای چی رفتن؟ از وقتش رفته بودن. برای چی رفته بودن؟ همین سر بگیرید. خب 1 میلیون برای چی رفته بودن افغانستان؟ سر بگیرید کرد. از جنگ تاجیکستان برای همین گرویده شده رفته برادر عزیز بله گوشتن دوست عزیز برای منصب شده اکای شوکت 1 منوت من قطعش صحبت کنم امیره گوش کن دوست عزیز شما یک گفتید که 1 میلیون آدم مهاجر رو از افغانستان گردون. در افغانستان کی بود که اینو رفته بودن؟ آیا گریزگان بودن از تاجیکستان که جنگ بود گریزه شده رفته و مجبور رفته بودن. برای چی افغانستان رفتن و روسیه نه؟ یا که افغانستان نزدیکتر بود. چرا دیگر مواضع مردم در روسیه رفتن کو؟ همون وقت هم روسیه با سسسر بود خوب قبولشون میکرد. برادر حاضر همون روسیه همون 1 میلیون گفتی دوستی عزیز همون 1 میلیون گفتی همون 1 میلیون رحمانوف قبول نداشتن و حاضر هم ندارن 2 میلیون شدن الکی. در این 2 میلیون کسی قبول نداشته باشه رحمانوف موافق قانون
رحمونوف پرزیدنت نیست چون که اکثریت انتخاب کننده ها قبولش ندارن. همینجا برای سیاست نه برای با ما فرق نداشت که پرزیدنت این برادر صمیمی گپ زده ایستاده است، فقط مخشویی شدگی است. همون 1 میلیون آدمی تو گفته ایستادگی در اصل در حجت ها 500,000 است. در اصل در حجت های بگذار 500,000 باشه، 500,000 هم رقم معدن نیست خیر. بله همون 1 میلیون شما گفته ایستادگی از جنگ های گفت خودتون از جنگ های بیمانی گرفته رفتن. اکثریتشون از همین امام علی رحمان تنگ توپ تفنگش گرفته رفته بودن. با وقتی که اینها در افغانستان رفتن جنگ گرفتن تا همین 25 کیلومتر دوشنبه آمدن و قصر ملت در ترس مجاهدین در ترس اپوزیسیون قرار داشت، امام علی رحمان مجبور شد که صلح کند. باز این مردمی غربت زده، مردمی مهاجر و این فریبون نیرنگ‌های امام علی رحمان باور کرده صلح کردن، تینجی امانی آسایشتگی آوردن و صبر کردن که دیگر در تاجیکستان همه این میوه آبادی که شده است دست اگر تماما وجود ندارد. این را مردم کرده. نه شما فهمیدید شما را شو یک بار گوش کنه 500,000 نفری اومدگی و امام علی رحمان صلح میکنم تینجی میرم آسایشتگی میارم گفتگیش 500,000 گشته اومدگی 2 میلیون شده برآمده برفت. معلم سخنه خودتون رو منطقه فکر کنید اگه معلم دکتر و متخصص چروبی رو اولاد دانسته ایستاده است در غربت از اینکه در تاجیکستان متخصص باشد. همین است. زنده باشد برادر عزیز. شما یک کمتر زامبگی رو یک طرف مونید. اقلا حالا من گفتن توانستم که تا اندازه امام علی رحمان خدمت کرده است، این رو من گفته توانستم. شما هم برادر عزیز یک از حالت یک طرف بینی فناتیکی خودتون رو کنار گیرید، یک کمتر تاریخ رو آموزید و یک کمتر به همیشه به روزانه شرایط با چشم بینا با چشم خیرت نگاه کنید و خلاصه برارید. بعد میفهمید که هر یک ساعت هر یک لحظه که ما به همین امام علی رحمان صبر کرده ایستادیم ملت را 10 سال به عقب انداخته ایستادیم. شما درک میکنید. نظیر زمانی جهانی شوی است، بخشش زمانی جهانی شوی باشد با ارزش های ملی آنقدر هم اهمیت نداده ایستادن. حاضر همین خیلی زمانی است که کجایی که زندگی خوب است به همونجا رفته ایستادن. برای من یک مهاجرت یک توجه نیست برای ملت. چرا تاجیکی برادر عزیز خوش میکنم. همین امام علی رحمان برادر عزیز همین امام علی رحمان نه ارزش دارد، نه ارزش میدوند، نه ارزش ملی میدوند، نه ملی چی کامبودیش. نه گوش کنید، نه کامبودی شما در این است که تنها امام علی رحمان میگویتون، تنها اویله میگویتون، خیلی بهتون کامبودی دولت رو گویتون، حکومت کامبودی شو اصلاح کنن مقامده. من این کامبودی دوران حاضر گفتید که یک دقیقه صد تمام پیشرفت در تاجیکستان همین آدم است. تمام همین آدم با اهل اویلش. اخی شوکت همه حکومت همینوان اخی همه اویله همیه دیگه. خودش پرزیدنت های بچهش رئیس مجلس عالی رئیس دوشنبه، دخترش در پرزیدنت چیزی اپارات پرزیدنت دیگه خش تورو شد دومودو و نمیدونم همش رئیس بانک و رئیس شهر و نواحیش دیگه کی را دیگه بگه شاید 10 نفر 15 نفر شد دیگه آدم نیست در تاجیکستان. اوکی 10 نفر 15 نفر پورا در تشکر به هر دو شما. ایشان بفرمایید. حالا محمد تقوی‌زاده گپشون رو تمام نکردن، یک نفر دیگر هست. جواب نده سوالای من به جواب داد. رحمانوف چرا تاجیکان میمورن همدردی نمیکند، در سرحد قرقیزان میکشن همدردی نمیکند، هوای محافظت دارن سلطتا. همین سوالی من به جواب داد. خیلی پرزیدنت کشور در شهر و ناحیه ها نماینده خودش رو دارد. ما دیدیم و فیسبوک هم شخصا خودم شاهد شدیم که رئیس ولایت سوق یا رئیس شهر اصفهان رفتن همدردی پرزیدنت رو بیان کردن. شخصا خود پرزیدنت نامده باشن هم به خانه همونو، لیکن با وسی نمایندگان خودشان همدردیشون رو یک کمک کردن با اویلا. بسیار خوب. من به گفت شما موافقم. در شریلانکا یا در امریکا کدام نفر
مکتبچه میمورد از همینجا ایستاده امام علی رحمان ایثار همدردی میکنه بگذار همون نماینده دیپلماتی سفارت تاجیکستان همدردی کند از این میبراید که از روی گفته شما برای چی به یک خارجی از اون طرف آمریکا یا این طرف افغانستان یا اون طرف همدردی میکند به شهروند خود میکند نمیشود امام علی رحمان به یگان صابون شسته تازه کرده نمیشود برادر اگه پوتین مراد دستورش نوشته سحر که میخیزه همدردی میکنه نخواهی چی که بود اگر خلاصه کرده گویم شاید همین به فکر من همین کارتون رو شما بس کنید جوان رو گمراه کردن رو بس کنید شاید همین فایده تون به دولت همین میشود حالا ببینید برادر عزیز جوان شما حالا از این صحبت میرید یگان دیگر برنامه علمی که شاید یگان دیگر که شاید خیر برادر عزیز حاضر شما میرید این صحبت های ما شد یک بار فکر میکنید که در کجا هستید هیچ نباشد و شما این صحبت ها خیلی تاثیر کرد و فهمیدید که شما مخصوصتگی هستید مخصوصته شده هستید و اصل رو نمیدونید هر چیزی که در مکتب خوندید هر چیزی که در دانشگاه خوندید هر چیزی که به کلتون بار کردگی است هم از وای زیادتی هیچ چی نیستید و فکرهای آلترناتیوی ندارید و فکر انتقادی به خودتون راه نمیدهید برای چی برای اون که از شما زومبی ساختگی هستند این بیچاره همون 4 دامی به یک صبرو 88 درخته که دامشون خوش شدگی هوای با تاجیکستان برنامه خدا همون زومبی که همون مانکورته که میگن با اکثریت همین شما مانکورته تا همون از از مورا همین مانکورت تربیه کرده مورا نه من برادران عزیز عبدالکریم یک سوال اشتیم اکای شوکت مالش شمسدین نام داشتن شمسدین یک سوال به شما رحمانوف حق میدونید همه خیلی بله پس چرا با چهره آزاد نمیایی صحبت کنید چون رحمانوف ولی حکومت است قوت است قدرت است نمیدونم پیشوا است شما از یک پیشوا از یک آدم حق از یک آدمی نمیدونم عالم دفاع میکنید چرا با چهره باز دفاع نمیکنید سوال خیر راستی یکمش فرق ندارن ما با چهره میبریم نمیبریم لیکن راستی کلام دارد دوستی عزیز من وقتی از اکای شوکت دفاع کنم با سوالتون اول جواب دیم اول جواب دیم یکمش فرق ندارد با چهره میبریم دیگر یکمش اینکه مهم اون است که ما فکر ما رو گوییم با هم دیگر خیلی صحبت کنیم دویمش این است که خیلی ما در همین تگ دل خودمون این حسیات رو داریم که شما یک اعضای تشکیلات تروریستی هستید تو برای همین برای بخاطر اویلی برای بخاطر خودمون سوال شما شاید تروریست نباشه لیکن اعضایتون من شوکت محمد و علیم شیرزمان و فهم اینا یک دلیل برای که شوکت تروریست عملیات تروریستی انجام داده است یک دلیل بیارید مالش خیر مخصوصا عملیات تروریستی اشتراک نکرده باشند برای گمراه کردن جوان دوره نمیشه دوخی این شما وقتی تروریست گوش کنیم سال 2015 هم زیت دولت برآمده شما اکای شوکت نام گرفتید شما نام اکای شوکت نام گرفتید یک دلیل برای همو از همو پروکراتورتون بیاره یک دلیل که اکای شوکت عملیات تروریستی انجام داده است یک دلیل اکای شوکت برای اون من تروریست گفته استم که اینا اعضای حزب ناصر اسلام باشد عملیات تروریستی انجام داده حزب اعضای 40000 اعضا داشته اما 40000 همش تروریست نگنه حزب ناصر اسلام رو ما تروریست اعلام کرده کسانی که با همون حزب پیوست شدن همون تروریست اعلام شدن ندارید قول شوید که دلیل ندارید شما شاید تروریست نباشه لیکن اویسا شاید میشه دو خیر هم رویمون من همتون رو پایان میکنم اینجا نفران نو را بالا میبردارم چون که بسیار انتظار هستند چندین نفر ببینید چندین نفر اینجا انتظار هستند حالا برادران عزیز من نوبت را اول به اکبر بعد به حسنیدی میدیم بعد به دیگران اکبر برادر محمد تهایی حتما شما حرفتان رو میگوید خواهش میکنم سلام علیکم بله بفرمایید اکبر من برادر حسینی
و برآمدن میگه یکم فقط جناب یوزا را تنقیق نکنه یکم تمدید را بگین دیگر تمدید نیستی باشه همون برادری که در درون خارج همون برادری ژورنالیست دلیر امومالی ای کمبودیو که هم بیده بیجا شدن بود همون سوال همون برادر دارم. بله بسیار خوب برادر همین قدر گفتنی داشتید؟ نه همین سوال ما در جواب تا همون سوال برادر که دلیل امومالی همون ژورنالیست ها ای کمبودیو که هم بیده بیجا شدن هم بود اونها هم تروریستن اونها هم تروریست دارن اونها امومالی رحمان تروریست گفت تروریست دیگه چی؟ بسیار خوب برادر اکبر شما تمام کردید؟ نه من همون چوپلوس برام چوپلوس نه چوپلوس نگوید برادر از اون من به حق دیگران ظلم میکنیم اگر اون کس رو پیوندیم هم برادر خیلی خطش گپ زدن زن شیفتگی خفای حالا خواهش میکنم حسن الدین بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله. موضوع کشمکش‌های سیاسی رژیم و مخالفان. بله. خب ما همه دیدیم که در روسیه این دادستان کل روسیه است فکر کنم همین حزب نهضت اسلام که خود روسیه باید یک طرف کفالت صلح بود یک طرف کفالت صلح بود با جایی که یعنی که حمایت کنه که این طرف صلح وعده دادم که دیگر مثلا صلح شکنی نمیشه و ولی اینکه صلح شکست با جایی که حمایت کنن برعکس ما دیده ایستادیم که یعنی پیشنهاد دارن که برای اولی روسیه که همچون سازمان تروریستی قبول کنن. خب در اینجا ما فکر میکنم که وضعیت جهان تغییر کردگی است یعنی که جهانی که بگیم به چند یک 10 ساله پیشتر که از حقوق انسان و از انسان دوستی و از دیگر گپ کار سخن میرفت یعنی تاثیر داشت با دیگر دولت ها و هم با دولت ها. حالا با فکرم که دیگر این مسئله وقتش گذشته است دنیا در یک حالت قرار داره که با یعنی بلاک های نظامی که چون با بلاک های نظامی که در جنگ یکم جهان و دوم جهان تقسیم شدن به همین روانه است. ما فکر میکنم که از این حالت حکومت تاجیکستان همون خواسته که میخواست چندین سالا طلب میکرد که این سازمان تروریستی بخونن. ما فکر میکنم که دیگر دنیا باید راه دیگر روان است. از این خاطر فکر کنم که در همین سفر پوتین و خلاصه آمدن که نمیش حزب نهضت و به تروریستی بخونن چون که طرف روسیه و طرف غرب در جستجوی هر طرفدار خود هستن هر دولت هم میخوان که به طرف خودشون که به بلاک خودشون جلب کنن یا که بیارن به هر راهی که باشه. لیکن این فایده نداره. مخالفین باید کار خودش انجام بده یعنی که ما دیگر راه نداریم. باید دولت ما یعنی حکومت ما تغییر کنه. اگر تروریستی میخوانن نمیخوانن کسی که میخوانن نمیخوانن دیگر رو فایده نداره. خب شرمندگی حکومت ما همی است که یک دلیل نداره که کلام پیشنهاد کنه که همین گروه یکم فکر اقلا هم فکری داره که فکری تندگرایی داره که بالای دیگر مردم میخواد جاری کنه. برعکس از دموکراتیک های حکومت بگیم که حکومت تاجیکستان دعوا داره از اونها اینها آزادی و دیگران میکنن که هر کس چی فکری داره
چی نقطه نظر داره بیان کنه. همچون برادرم اگر نباشه، مثال غیر دین هم باشه، همچون هموطن، همچون همملت، مثال یک دیگر پذیری میکنن، در یک جا میشنن صحبت میکنن، یک همبودی که اگر شید میخوان که همون کاملی اصلاح شود. حالا آنکه این من یک برادر دیدم که بسیار میگه که خود تروریستی نباشه، شاید دیگر کس باشه، در همین حزب نهضت اسلام بیا نگاه میکنیم کی است. همش آدمایی که علم دارن از آن جمله، یعنی که علم اسلام هم شنو نگاه میکنیم که همه اینا اصلاح طلبن. اصلاح طلب کسی میشه که یعنی که جامعه یک مشکلات میاد در یک بنبست قرار میگیره، محکم میشه، بند میشه، میخواد یک نفر که پیش رای امورا تازه کنه که تو اینکه یا که روغش اساس کنه که آب باشه، پیش بند باشه، دم جبور تازه میگه که برای اصلاحات هم همین چیز است که جامعه در یک حالت بنبست میرود، قرار میگیره. مردمی که اصلاحات میخواهند یعنی که امورا میگه که از همون حالت خلاص شود، همون حالت برطرف شود، تا اینکه اگر دریا پیش بند شود برای مثال آب به دیگر طرف میره و دیگر طرف از ضرر میرسونه. باید یعنی که پیش روی همون آب تازه کرد که آب برای خودش خوب بره. یعنی مردمی که اصلاحات میخوان همین چیزا میخوان، دیگه یکم چیزا نمیخوان. حالا این کس نشه یکم فکری بیان کنه که بالای سر دیگه که ظلم شود، یا که بالای سر غیر دین هم باشه کسی که مثال بگه که تو غیر دینی. حتی ما همین جمله ها رو نمیشنیم که یک کس بگه که تو مسلمان هستی. صحبت میکنن، میشینن، میگن که باید جامعه ما آباد شود. دیگر رو حکومت هست که کوشش میکنه که در این حالت ها مخالفای خودش یگانه راهش همین است که مخالفای خودش به هر یک راه متهم کنه. راهی که برای همه دوستان است همین است دیگه. سلامت باشید. تشکر زیاد شنیدین. زنده باشید. عمر بفرمایید. عمر هستید؟ عمر. عبدالکریم بفرمایید. دوستان لطفاً وقت دیگران رو نگیریم، خواهش میکنم. عبدالکریم هستید؟ سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. راستی من یک دو گپ داشتم گفتم بگم. برای مهاجران همچون میگن 500,000 ولی روسیه خودش گفت که 2 میلیون. این ممکن که به نظر نگرفتگان همون فرزندانی که در روسیه از همین مهاجرا آمدگی تولد شدگان. مثال من میگم یک گروهی هستیم در یک شهر مایدا. برادر عزیز یک لحظه، شما اشتباه کرده استودید. گپ 500,000 درباره مهاجران سالهای 1992 تا 1997 در افغانستان گپ میرفت. خیلی 2 میلیون هم که گفته باشن، اگر من همچون مثال خودمون که در همین جای هستیم، هر یک گروه هستیم که از 10-15 کسی عبارت هستیم. هر یک کدام ما همین در همین جا 5-6 تا فرزند تولد شده که اینها را ممکن در حساب نگرفته که مثال از 10-15 کسی ما 50-60 کس شده که این تغییری اگر 2 میلیون رسما گویند ممکن که 4 میلیون باشد که تاجیکستان در 1 میلیون هم با گردن نمیگیرن. من همین چی را گفتنی بلم. تشکر. زنده باشید. تشکر زیاد شما. سلامت باشید. عمر گپ میزنید؟ عمر هستید؟ با عذر بی‌عدد از شما برادر عمر، من شما را خارج میکنم چون که دویم بار پیوستم، شما نتوانستید صحبت کنید. ایشان بفرمایید.
ایشان هستید؟ بله. بفرمایید. السلام علیکم یا بزرگوار که شوقات. علیکم السلام. ما همی گفتنی همی آدمایی داره که دفاع همی شریف بیچ میکنن. یا دفاع آدم میکنن که همون آدم خودش دفاع کرده نمیتونه. برای چی ما یکم برنا میبینیم که یک برام شریف خودش ببره خودش دفاع کنه که مثال شوقات محمد دروغ میگه یا محمد تیغمولیو که دیگروش دروغ میگه. یک دیمیش که همیو میگن که زندگی در تاجیکستان بهتر و خوبتره، ما جای کار داریم زندگی ما سوزه. مایل خیر شما این دپستیم 1 میلیون زندگی شما خوب اصلی 9 میلیون دیگه چکو کنه؟ گپ سری اون نمیره که زندگی ما در کجا خوبه یک شوقت. پروردگار کرم دادرین سنگ رزق شده کرم خورده دادرین را تو قالق میدونه که کرم چی خورده. ما هم در اونجا رزقمون میویم نه که گپ در سری میره که یگان میدن همین چی بگم نه زکان به زکان یادن پول نی بسپریده. یعنی هم ملیسا میان نه عقل دارن نه فراست نه گفتار نه رفتار میام میگه کجا بیو که صد چی داری. یا ما بعد شما دیدم با گوشم شنویدم ملیسا 55 ساله یا زنه که نخالی 55 ساله دیگه هم زنه که کلان در دست پانوسی نان میفروشه سین نام میگه بیوار یه دنمی تمام ایجا خیلی اکا استخر و فلان به مردم برا گوشه میجاد ملیسا دشمونه میکنن که خیلی دشمونه زبان تاونا میخره بگوی همه زندگی و بود خوب یا که ما باید هم رنگ 1 میلیون ما هم بریم هم خیلی دشمونه قرد فند فریب روستیوگی ما هم باید رنگ هم باشیم که بعد بگیم او تاجیکستان و بود ایتاری نمیشه بخیر ما میتونیم ما مرده که ما میتونیم بریم در اونجا رست روزیمون بیاییم زندگیمون بره نه که چخیل زندگی میکنی در یک جایی نهای رنگ هم دوره ویکینگ ایشون میتاکن هم بسپریدلی میدونه شمشیر تو قطع کلوی دام را گرفته رفته هیچ که هیچ کرن نمیپسر تاجیکستان این میننم خیلی برادر درست. سلامت باشه اکای شوقت. تشکر زیاد باشه. شما در دنیا راضی باشه. آمین. آمین. تشکر زیاد. عبدالشکر برادر نگفتنی هایتان ماند فکرم. نگفتگی هایتان ماند. ذریعت ماند تمام شد طریب. با همه شخصایی که میخواین که بگین که فلان بهمدون مثال یک شخص تروریست اعلان میکنین مثال بگیریم همه اکای شوکت ناو بهشون گفتن یا که بنده رو گفتین اول شما بیایید یک فکر کنید پیش از اون که از شکمتون گپ میبرورین بو تاف کرده اون رو یک توضیح کنید فکر کنید واقعا شما دارین همین حجت دلیل شما رو حکومت تو نداره همین دلیله همین حکومتی که ولی دعوا کرده ندارین همین حجت سازمان ملل متحد گفت که احمق او محکم کردگار سطح اونها تهمت کرده ای بله شما یک بار بیاین اول همو پروکراتوری که اومد چیش رسانه ها را تماشا کنید نه فقط تلویزیون تاجیکستان مایلش تماشاش کنین همو رقص بازی همو تماشا میکنین تماشا کنین دیگه اوجه غیر رقص بازی چیز نیست ولی در اینترنت وارد شین رسانه ها رو گوش کنین دیگه دولت ها رو گوش کنین زبان های دیگه مثال رسانه های روسی رسانه های BBC فارسی هست وارد شین تماشا کنین حق از باطل جدا کنین برادرو همین خیلی اومده گفتن که شما تروریستین یک کس که گفت دیگه همه آدمون گپ تکرار کرد آیا دلیل دارین حجت ندارین حجت داشته باشین مرحمت پیشنهاد که مرحمت گنرال پروکراتورات بیاین اینجا پیشنهاد کنه یا که ما را اجازه بدن تشکیل کنین یک کانال حکومتی مردممون این همین خیلی آنلاین وارد شوند صحبت کنن ببینیم که چی گپ میشود حالا که حجت ندارین دلیل ندارین چیزی واضح همین که چرا شهروندای تاجیکستان از شهروندی تاجیکستان از پاسپورت تاجیکستان رو میتابن و میرون به طرف دیگر بر روسیه یا که دیگر هر روز 410 نفر هر روز همه روزه 410 نفر تاجیک شهروند روسیه شده ایستاده است چرا این کل میشه سوال چرا همین مردم
نخود همین مردم همون احمق باشن که از یک جای بهتر به یک جای بدتر روند. از یک بهشت روی زمینی که نام موندنش، از روی هم خیلی بهشت روی زمین و بهترین قانون ها و بهترین پیشوا رو تابیده بروند به یک بدترین جا وارد شوند. نخود همین مردم هم احمق باشن. شما یک بار فکر کنین که کدام روز پاسپورت چپرفته اومده پاسپورت تاجیکی را گرفته است. بله. خواهش میکنم وقتی صحبت میکنین حداقل به یک دلیل یک آمودگی حداقل خودتون باوری در خودتون داشته باشین ببین صحبت کنین بهتر میشود، وگرنه خوبش بهترش خاموش بودن تو بهتر است. حالا میگفتید که همین پدری 80 ساله من که در زندان کشته تو هم تروریست بود. ندارین حجت، واقعا ندارین حجت. من صحبت کردم قطعی یک تا پروکورور که کارکنی همین حکومت وقتی به من زنگ زد من گفتم گفت برگردید، گفتم خوب شده است. به یک دلیل برمیگردم. گفت چی دلیل؟ گفتم همون حجتایی که پدر مرا شما در زندان بردین چی کردین گناهگار کردین، همون جواب سود و به چی گناهگارش کردین همون حجت ها رو به من روان کن، من آماده هستم برمیگردم تاجیکستان. فقط همون روان کن، یا که نواری که شما در سود گرفتین نوار حتما هست، همون نوار رو به من روان کن من برمیگردم 100% برمیگردم. حاضرم صحبت میکنم که شما همون دلیلایی که آوردین، حجتایی که آوردین، نمیدونم سود در پشت درهای بسته گذراندین، در همون حجت ها و دلیلاتون به همون روان کنید که ما ببینیم که واقعا هم پدر من تروریست بوده است یا که خودی من تروریست بودم ولی خبر ندارم. بیاید روان کنین همون رو من برمیگردم. من این قبول میتونم که برمیگردم. روان کنین همون نوار سودیشونه. چرا سود در پشت درهای بسته گذاشت؟ حالا که یک تروریست باید همه بشناسنش. او ویدیویی که شما در تلویزیون موندین من اونجا نقض میدونم که پدری من چی گفته و شما چرا در اونجا قطع میکنین. وقتی سوالش میتونین که اینو گپای تو رو میگرفتن گفت که بله دیگه قطع کردین، اوش نموندین، اوش خودتون صحبت کردین. این جریه بازیایی که شما میکنین ما خوب در میکنیم، ولی شما نامردهایی هستین که دلیل به حجت مردم پشت در پنجره میکنین. به خاطری یک نفر از واتساپ زنگ زده سودان کو ببینیم چی میگن. الو سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. میتونه خوش کنید منه یکر باید شما در افیر هستید، صداتون همه شنیده شده است. هم مگه فقط درباره ترور میرد، حقانی تروریست مونند هستن، یعنی شخصانی که شما رهبری میکنید از پیش ما پیگیری میکنن. یعنی چی؟ همین قدر گپ داره؟ نه خلاص 90% که من در هم رسیه میشناسم بچه‌هایی که در شما طرفدار هستن همش رشقتی. یعنی رشدوری نشونه تروریستی است. لنین هم تروریست بود، کارل مارکس تروریست بود، فریدریخ انگلیس تروریست بود. حاضرش اکو در این بوره نیده. ابو عبدالله رودکی تروریست بود، ابو قاسم فردوسی تروریست بود، سعدی شیرازی تروریست بود. بله برداشتتون رو ببینید برادر. سوالتون ببرم فرض پرسیدم با بینوی مسلمانیش نمیدونه اکثریتش اینش چی میگه برادر؟ او سیمو من همیشه برادر عزیز در همین اروپا یک ریشته روزه ببینی که تلخت میکفد اون مسلمان نیست. شما به سوال دادم که ریشتوری نشونه تروریست است میگید ها همین قدر عقل دارید برادر. شما چی موند از به مردم بها بودن؟ حاضر اون باعث نیده گوش نید واقعا مطبوعات سوخته نمیتونن شما هیچ خیلی این همون تریش قطعی وقتی گشته فقط مسلمانی نقد دولت نمیشه داخل گشته فقط گاب نیست هم مسلمانی مطبوعات چیه؟ مطبوعات یعنی چی؟ حاضر بجای همین ترور نمیتونن شما یک برنامه مطبوعاتی گشته برای تربیت دادن بهون مطبوعات حالا بفهمید حالا بسید مطبوعات گفته چی رو بفهمید شما؟
شما چی میفهمید خدا شما؟ نه شما گپ زدید، من درباره مطبوعات گپ نزدم. حالا موضوع من درباره مطبوعات نیست. شما گفتید که همین کارها رو مونده درباره مطبوعات گپ میزدید. مطبوعات گفتید چی میفهمید؟ یگانه نورسوی تاجیکستان در باعث مطبوعات و ژورنالیست آزاد نیست. همین میبینم کمبودیش دیگه. ها ژورنالیست های آزاد برای چی این گپ رفته به امام علی نمیگوید؟ دلیل امام علی چی شد؟ زاوقبک سید امینی چی شد؟ عبدالستار پیر محمد زاده چی شد؟ عبدالله غربتی چی شد؟ چه کردین؟ ژورنالیست هایی که مسئله ها رو بررسی میکردن، کمبودی جامعه رو بررسی میکردن. و مطبوعات گشته دیگه کس بی سواد شگی سپارتیمنت مطبوعات شدگی برای همین دستگیری نمیکند عبدالستار و دلیر امام علی. خیر آخر مایلش دستگیری و آخر من تروریست بودم، اونها چی هم؟ اونه شما تروریست نگفته گاما، برای همون مونان میگن. اکثرتش میپرسن برای چی شما دیگه؟ من بینا ترس از میگه درست. برای من چیم بپخوب برای مونان چی مونان شدن ریش موندگی. مالدیس. اما این گپ عقلانه نیست برادر عزیز، چون که امیر ریشت دید، همین پلیس میبرد میزند، چند عیبه در گردنت بر میکند. همین مثل خودتون که شما رشتور تروریست میشناختید و همین خلاص. نه ما تروریست نمیشناسم، الحمدلله منم مسلمان فرزند مسلمان. برای همین میگم برای همین برنامه فقط سیو کردن نه کمتر آداب دادن نمیشه برای همین. چی حاضر مثلا گریم کی سیو کرد؟ کی رو سیو کردین؟ نه سیو کنی اکون فقط یک پالی گپ نفهمید شما. مثلا دو پالی گپ شما گپ زنید، کجاش دویم پالش گپ زنید، کجاش سیو بود؟ کی رو سیو کردین؟ آنی حاضر برنامه انتی حکومت رفتن انتی اویلا گیم بید انتی حکومت نی. برنامه انتی اویلا هم نیست، انتی حکومت هم نیست. کجاش انتی اویلا یا انتی حکومت است؟ فهمونه برنامه شما در چی بوره؟ برنامه ما در حاضر درباره کشمکش‌های سیاسی رژیم با مخالفین رفته شده است. گپ درباره همین رفته شده است. چند نفر صحبت کردن. شما از مثل از عثمان هم تو آماده چکیدگی برین گفته شده که درباره مطبوعات گپ نمیزنید. گوش کنید. 10 minut باز تماشا داره میگم کس از سیاست گرنده فقط همین برود این کرد و کرد و همین سیاست است برادر عزیز. شما نه مطبوعات میفهمید نه سیاست میفهمید برادر. برای همین نگرانیتون در همین جا است. شما نمیفهمید که تروریست کی است؟ ریشتور تروریست است یا بیریش تروریست است؟ شما باید همین گفتید که همین ریشتورها تروریستند تا ابوالقاسم فردوسی و ابو عبدالله رودکی توهین کردید. اونه گوش کنید حوز گاشا لوبوی همین ریشتور باشه ببروت هست لوبویش پرسه صدردی عینی کیست ممکن ندوند گاشته. مثلا اگر شما نگو کنید آخر او ریشتور صدردین عینی رو ندونست یک بریش دیگر هم نمیدوند. مثلا حاضر صدردین عینی کیست خودتون جواب داده نمیتونید. چند تا اثری صدردین عینی رو خوندید از درونی یک اثرش من فلان اثر صدردین عینی رو خوندم گوید یادگار کنی 4 جمله از درون یادگار گپ زنید. نه شما من وای نکنید. تمام برادر عزیز چی در کنم این گپو؟ اونه گپ من برادر عزیز نگاه کنید همین انصاف کنید یک دقیقه صبر کنید یک دقیقه نه گپ رو ما در همین جای گپ سرکردگی شما ترمز میکنیم می استیم. نگاه کنید برادر از طرز نطقتون جهان بینیتون معلوم می شود که چقدر جهان بینی دارید و چقدر خوندگی هستید. من باوری دارم همین بعضی از نفرانی که مثلا گفتم ریشتور هستند و کتاب های مجلد میخونند شما همین مقاومش دیدگی نیستید. ایناش توغری گفتون برای همین برادر عزیز خواهش میکنم نگاه کنید همین نگاه کنید برادر عزیز حالا شما از آسمان ایستاده گپ زده ایستادید در همین جا چند سیرتون فوش شد. نه مطبوعات چیست میدونید نه سیاست چیست میدونید نه ریش چی وای میدونید فهمیده ایستاده برادر عزیز نه تروریست کی میدونید. برای همین خواهش میکنم وقتی ما رو نگیرید. برنامه شما چی فایده حاضره؟ چند جوان منصورت تلفن کرد اوجه تمام برفته و چند جوان شما صورت تلفن کرد کجا برفت؟ میدونید کجا برفته حالی که کجا برفت
کجا میره؟ پس پنجره میره. برادر عزیز ماهیگیری نگاه کنید، عقلتو نبینید. پس پنجره من برده شدم می؟ اونه کنیشنا شما برسود دیگه. شما فکر میکنید دیگه کس برسود است می؟ کی برده شده است پس پنجره؟ من در کجا زندان من در کجاست؟ همین زندان شوکت محمد در کجاست که همه را برده پشت پنجره کرده شده است؟ زندان شوکت محمد در یوتیوب ندونم. شوکت محمد لیدر است یا که بلاگر است. برادر عزیز برای همین برادر عزیز به همون نفرانی که بچه ها را پشت پنجره زندان کرده شدند روید گوید که اوی بی انصاف، این گناه ندارد. اوی بی انصاف گناه دارد. من از گناهگار من زنگ زدم به همین برنامه. حاضر شما زنگ زدید چی گناه کردید؟ زنگ زدم در شما گپ زدم تمام اوجه اینم یعنی همین خودتون گفته شدید شما کیرو در کیرو جانبداری کرده شدید؟ کیرو همین رژیمی که حیوان است، وحشیگری دارد، تمام وحشیانت را به گردن گرفته است، تمام درندگی را به گردن گرفته است و حتی شما خودتون به زبانتون گفته شدید که مثلا گریم با شما گپ زدن تمام زندان پشت پنجره با شما گپ زدن سبب میشه پشت پنجره زندان شد. همین با خبر من برای شما گفتم اون برنامه سازید که مردم بیدار شود. این خیلی نه اینکه همین برادر عزیز من میدونم 6 گروه وای هستن، مخالفین هستن، هر کدومش نمیشه که یک گروه کردن. درست نمیشد برای اون که این کله شما به جو کردگی است که باید همه در یک فکر باشد. در کشور دموکراتی یک همه در یک فکر نمیشد برادر عزیز. که در کشوری یکی از اساسهای یکی از برادر عزیز این کلی شما یا شوشته پرتوستگی هم برادر یک بار من گوش کنید. شما رو مخشویی کردگی هستند. شما نمیفهمید که در کشور دموکراتی نمیتواند همه به یک فکر باشد. فکرها در کشور دموکراتی گوناگون میشد، مبادله افکار میشد، گوناگون اندیشی میشد و همین گوناگون اندیشی همه تحمل اندیشه های غیر میکند. یعنی به اندیشه دیگر احترام قائل میشوی و در همین کشور دموکراتی میسازی. در کشور دموکراتی در کشور در پوست مخالفین نموندگی هم حزب مخالفین نموندگی این شما اون دروغ ما مخالفین نام نداریم. نه این فهمو هیچی نفهمیدید برادر. سلامت باشید، وقت ما تمام شد. چی نفهمیدید برادر؟ زنده باشید. انا هم جانبداری حکومت همین قدر آدم‌ها هستند. حالا همین های وظیفه دار هم میکنن که برو گپ زن. همین قدر هستند. زنده باشید، سلامت باشید تماشابینان عزیز. تقریبا 2.5 ساعت صحبت کردیم. به یکی شما تشکر میکنم. تشکر به همه آنهایی که با ما بودند، در برنامه شرکت کردند. حالا هم در واتساپ به تکرار چندین نفر زنگ زده ایستادند. در اینجا هم چندین نفر در نوبت بودند، اما از یکایی که شما معذرت میخواهم وقتی به این برنامه جدا کرده ایم و همین قدر است. حال حاضر انشالله در آینده کمبودی ها رو برطرف میکنیم و برنامه رو باز هم برای بهتر شدنش، برای با شما معقول شدنش کوشش میکنیم. با ما باشید. این رقم واتساپ اینجا بودگی رقم واتساپ من است. میتوانید که با این معلومات فرستید. هر یک شما میتونید در هر کجای با یک حادثه با یک رویداد روبرو شدید به همین رقم واتساپ فرستونید. میتوانید حتی توسط همین رقم به تلگرام معلومات فرستونید و با ما همکاری کنید. ما همکار جستجو داریم. کسانی که هنر مونتاژ دارند با ادوبی فتوشاپ کار کرده میتوانند، با ادوبی اودیشن کار کرده میتوانند، با پریمیر پرو کار کرده میتوانند، با ادوبی افکت کار کرده میتوانند. حتما با ما تماس گیرید. همکاری میکنیم و برای پیشرفت کشور حتما سهم میگذاریم. هر کسی که میتواند یک هنری دارد، کسانی که هنری مقاله نویسی دارند به همین رقم زنگ زنید، با ما تماس گیرید. کسانی که هنری خبر نویسی دارید تماس گیرید، با ما زنگ زنید، حتما همکاری میکنیم. کسانی که هنری تحلیل نویسی دارند به همین رقم زنگ زنید، واتساپ، حتما صحبت میکنیم، همکاری میکنیم.
سلامت و سربلند و پیروز باشید. با شما بودم در این برنامه شوکتی محمد. تا برنامه‌های دیگر یکی شما را به الله پاک می سپارم و امیدوارم که آینده های نزدیک در تاجیکستان به هم روبرو می شویم و تاجیکستان را با هم می سازیم. سلامت باشید. برنامه سیاسی و تحلیلی دیدگاه